چون معمولا در محفل ما نمایندگان احزاب سیاسی تاجیکستان، واسطه‌های اخبار عمومی تاجیکستان، اهل علم و همه آنهایی که به سرنوشت ملت و جمعیت ما توجه دارند جمع آمد. امروز ما به مهمانی یکی از شخصیت‌های بسیار مهمی واقعه‌های ماه فوریه سال 1990 بهمن ماه سال 1990 بوری بچه‌بکویچ کریموف را دعوت کرد. این کس در سال 1990 رئیس کمیته دولتی پلانکشی ریسپوبلیکی سوویتی سوسیالیستی تاجیکستان و معاون رئیس سویت وزیران ریسپوبلیکی تاجیکستان بود. اگر با اصطلاح امروزه برای اونهایی که این مفهوم نفهمترن با اصطلاح امروزه اینا وزیر اقتصاد تاجیکستان امروزه از یک طرف و از طرف دیگر معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان تقریبا همین موقع رو در سال 90 در ریسپوبلیک سوویتی سوسیالیستی تاجیکستان داشتند و همین واقعه سال 90 به نام اینها این کس پیوند دارد. شما دید با موافق من گمان میکنم که هر سخن شما در اینجا از آنجا مهم است که مطبوعات بسیار وقت این واقعه ها را یادآوری میکند، مینویسد، گپ‌های راستی دروغی بسیاری مینویسد و در اینجا آدمایی هم هستند که در اون سال حالی تولد نشده بودند. اون سالی که در بارش گپ میرود ماه فوریه سال 1990 ممکن نبودند یا حالی نو به دنیا آمده بودند و این واقعه از زبان شما شنیدن مهم است. در تاریخ همه چیز از نام شخصیت‌های با واقعات داخل داشته شنیدن و گوش کردن و معنی داد کردن با البته با درک واقعه این چیزی مهمترین برای یافتن حقیقت تاریخ است. محفل ما معمولا ترتیبش این است که تا 40 دقیقه بوری آنچه که گفتن میخوان درباره واقعه میگویند و ما امکانات داریم تا 1.5 ساعت دیگر سوال جواب دهیم، سوال و جواب‌هایی که در اینجا موجود دارند. باز میگم ما بحث نمیکنیم. بحث این یعنی ابیکتی مجلسی ما نیست. خب سوال نباشد در مسئله تشکیل است. من سخن به محترم بچه‌بکویچ کریموف. موضوع صحبت امروزه ما بهمن ماه سال 1990 حقیقت و آوازه ها در اطراف این مسئله و سخن به گوینده همین چیز. شما میتونید نشسته صحبت کنید، کدام شکل صحبت که به شما موافق باشد به همون شکل صحبت ها تشکر برای دعوت. پیش از همه بازرگان لازم دانستند که من با شما روبرو باشم. تشکر به شما دوستان ارجمند گرامی که وقتی خود را دریغ ندانستند امروز بزرگ آمدید برای شنیدن سخن من آمدید. ای لاله ها، ای لاله ها، ای لاله های ارغوان، گلهای خونین وطن، یادآوری قربانیان، روییدن در روی برف از خون پاک نوخطان، رمز برغم ظالمان از رفتگان بر جاویدان. ای لاله ها، ای لاله ها، ای لاله های ارغوان، از داغتان دل مردم خونین کفنهای جوان. ما را غمی کشور کشد یا زخمی تیری بی امان، ای تاجیک صاحب مکان در آشیان بی مکان. ای لاله ها، ای لاله ها، ای لاله های ارغوان، چون لاله می سوزد مرا 100 داغ مغز و استخوان. داد از شما ای ظالمان، وای از شما ای ظالمان، تیر زده از ترس جان بر جای جان تاجکان. ای لاله ها، ای لاله ها، ای لاله های ارغوان، فریاد و ماتم با من است از غورمرگانی جوان.
با هر جوان صد آرزو در خاک ظلمت شد نهان. من تا قیامت روز شب بی مادران، هر کس در آن روزی سیه بر آستانی راهبران آمد به امید ولی شد ناامید در آستان. ای لاله ها، ای لاله ها، ای لاله های ارغوان، فرقی ندارد این زمان از جامه های خونچکان. گر خلق تاجیک پیش از این بشنیده بود جنگ جهان، آن را به چشم خود بدید اکنون در این دور زمان. ای لاله ها، ای لاله ها، ای لاله های ارغوان، فرقی ندارد این زمان از جامه های خونچکان. گر خلق تاجیک پیش از این بشنیده بود جنگ جهان، آن را بدید با چشم خود اکنون در این دور و زمان. ای دادران، ای دادران، ای دادرانی مهربان، در دولتی حربی بود قانون حربی بی امان. مردم اگر زد شیشه عسکر بزد تیر از کمان، عدل حکومت را ببین بر شیشه بیستان جان. من این مصرع‌ها رو به خاطر قربانیان غرق خونی آن روزهای وزنین وطن پیش از همه قرائت کردم. بگذار روحشان شاد باشد و ما باید پیش از همه آنها را فراموش نکنیم. آنها در دفتر تاریخ خلق تاجیک در حاشیه نیم در صحیفه های اساسی باید جایگیر باشد. البته برگشتن به خاطره و حوادث دردآلود آن روزها کاری نهایت سنگین و علم‌آور است، زیرا با تقاضای دل و وجدان خود را کس از نو و چرخاب عذاب و آزار می‌افکند، عذاب می‌کشد، رنج می‌کشد و روح فرسا هم می‌شود. ولی چی علاج؟ آر و ناموس، شکر و سپاس، آیین جوانمردی، انصاف و عدالت باید مایه افتخار و پایه شأن و اعتبار باشد. دنیا دیگر چیزی ندارد، فریبنده سراب است، بلکه خود زیستن هم عذاب است علیم. مکر و حیله و بهتان و فریب صفتهای اهریمنی اند و متاسف که در روزگار ما برای رسیدن به مقصدهای ناپاک خیلی و خیلی بازارگیرند. من در همه حالت در اون روزهای وزنین یک مقصد را پیگیری میکردم، آن هم باشد نریختن خون ناحق و بهر به اعتدال آوردن وضع آن وقته پیوسته میکوشیدم. اگر این طور نمیکردم امروزم رویم سیاه بادا، ولی من چنین رفتار را به خودم از روی وجدان روا دیده بودم. ولی اگر خودتان راضی نمی شدید، با خلق گپ نمی زدید، با دلش راه نمی افتید، چطور شما را بردار میکردم؟ مثلا اگر من به یگان کس چیزی وعده نکنم به نزدم نمی آیم. چنین سخنها را میگفت مادر محترم آنا جان بویمطلب و چنین سخنهای زیاد در حق من تهمت‌های زیاد شدند. متاسفانه اون وقت و این روز هم جامعه ما برای فعالانه دستگیری کردن اشخاص آشکار بیان و راستگوی تیار نیست. این بدبختی ماست. از خلاصه قطعی و در عین حال عادلانه خود دوری می‌جویند، دوری بهر آزرده نگردانیدن خاطر ایشان. این گناه آنها نه، مصیبتشان بود. آنها سیستم موجوده را با هر راهی که میتوانستند کوشش میکردند که دستگیری نمایند. هیهات آن زمان گوشی سخنشنو نبود. پیش از همه در تالار پلنوم‌ها گروه‌هایی بودند که صادقانه پایدار ساخت توتالیتری را حمایه میکردند. از بازسازی رواج دموکراسی و آشکاربیانی هراس داشتند. با هر بهانه در راهش مانعه‌های سنئی می‌گذاشتند.
شاید جمع همین اشخاص مؤلفان و تشکیل کنندگان حقیقی صحنه خونین بهمن‌ماه سال 1990 بودند. به هر حال سیستم با تفتیش سر کرد. پروکراتورا، کمیسیون شورای عالی و غیره، پروکراتورا به من و دیگران خط بیگناهی فرستاد. دیدند که نمیشه تفتیش را از روز تولید شدن من آغاز کردم. از روزی که من بار اول بعد از دانشگاه به کار آمدم، 18 نفر کمیسیا با نماینده های گوناگون از اتحاد شوروی، از مسکو و قزاقستان و تاجیکستان و دیگرها فعالیت کردند ماها که گناهی را به سر من بار سازند. ولی کمیسیا مقرر کرد که آن چیزی که در حق کریموف گفته شده بود، از آن جمله در مقاله شبهناکی پانامریوف در گزیته‌های مرکزی آن وقتی شورای دولت شورا، همه‌اش بی اساس بوده است. من این را از سخنهای خودم را نمیگویم، سخنهایی که کمیسیا مقرر کرده است. آن چیزی که درباره بی کریموف که گویا در وقت سرداری PMP 7 بودنش با قلابی و فریبگری راه میداد بی اساس است گفتند. از روی حجت‌های تفتیش فعالیت خارجگی مالیوی فکتی از طرف او سوء استعمال از وظیفه آشکار نگردید. بنابر همین راهبریت جمهوریت هنگام حل مسئله تعیین نمودن کریموف به وظیفه معاون رئیس سویت وزیران چنین فکت‌ها را در اختیار نداشت. یعنی نه تنها بوری کریموف در روزهای وزنین بهمن 1990 بلکه تا آن دم هم گناه صادر نکرده است و کار بارش بعد از تفتیش کمیسیا به خلاصه آمدند که گناه او ندارد. یعنی خود سیستم با سرداری سران آن وقته از جمله محکم، حیای، پلایف با پروکراتورا و سود و دیگر تشکیلات هایی که بودند از جمله KGB معین کردند که در رفتار و کردار من آن روز یگان کمبودی در اصل دیده نمیشد. این وقت سخنان سعدی بزرگ به یادم می آیند که میخواهم با عنوان اون سه رهبری آن وقته روانه سازم. 100 بار بدی کردی و شرمی تو نیامد، نیکی چی بدی داشت که یک بار نکردی. هیچ نباشد بعد تفتیشاتی که خودی سیستم شما معین نمود که نفر بیگناه است، پس چرا نمیگوید که او بخشش نباشد برادر که ما در حق شما چنین خطا را روا دیده. گذشته از این کوشش نمودند که ما را کادر لوچینسکی بگویند، کوشش نمودند که اثبات کنند که گویا من با واسطه تقاضا یا با واسطه راهبری کسی وارد حکومت شدم. این همان وقت و حاضر هم خنده آور بود. اگر برادری ما توانند یک کوشش کردم با زندگی نامه خودم را تا دوره تعیین نمودن من به وظیفه رئیس گازپلان و جانشین رئیس شورای وزیران با محترم محکم و مقایسه نمایم. اگر بیمالان باشید سلاید دویم را نشان دهید. شما میبینید که ما تقریبا در یک 30 سال به وظیفه تعیین شده ایم. ببینید ایشان اگر یک معلوماتی عالی داشته باشند، من 2 معلومات عالی دارم. ایشان اگر من نمیدانم مکتبی پرتیوی را تمام کرده باشند، من هم مکتبی بین المللی هم مکتبی پرتیوی را در نزد کمیته مرکزی حزب کمونیست اتفاق و غیره و غیره در همه نقطه هایی که برای تعیین کردن شخصی به وظیفه بلند لازم است، یگان نقطه من از قهار محکم کمی ندارد. قهار محکم باید میگفتند که ما این نفر را دیده و دانسته به این وظیفه تعیین کردیم، چون که آن کس از فعالیت من خوب با خبر بودند و هر دایم مرا تعریف هم میکردند که خوب است که مثلا در زمان وزیری فلان کوپرو با وقتش ساخته شد یا انشاءات با وقتش ساخته شد و همه اینها جمع باعث اون گردیده بودند که من سزاوار این وظیفه دانسته شدم.
مقابل خواهش بوریس پوگو در زمانی که پلنوم های پیدرپر میگذشتند گزارش دادن عزت الله حیایف هم گواه این فکر است. رفتار راهبری بی‌واسطه من روحیه اشتراکشان پلنوم را که به این هم عصبانی بودند و در وضعیت فوق‌العاده باید به قرار می آمدند دیگر نمود. آن کس این کار را دیده و دانسته کرده. آن کس هم مرا دوست می داشتند. برای خدمت فعالم برای خلق برای دولتم هر جایی که می رفتند مرا همراه می گرفتند سپارش می دادند و من کوشش می کردم که اون سپارش را اجرا نمایم. نه به منصب بود بلندی مرد بلکه منصب شود به مرد بلند میگوید جامی بزرگ. ولی خاکراه یقین کرد همون وقت آن یکی از پشت منصب رو سیاهی می کند، دیگری چون بیشرف منصب گدایی می کند. هر حرامی گفته می تواند حلال را حرام، خود فروش تا کجاها خود نمایی می کند. رو سیاهی ماند آن روزی سیاه از راهبران، بود مکر و فتنه این توده لختک عیان. چون زبانشان از زبانی مادری بوی نداشت با خلایق گفتگو کردند با تیر و کمان. رهبر که به نزد خلق لب نگشاید از خلق بدش به خلق بد می آید. هرگز نکند جماعت استقبالش از بودن او نبودنش به آید. من این مصرع‌هایی که خواندم در اول و حالا در همان شب و روز در گرماگرمی واقعه ها انشا کرده بودم. برای همین هم لازم دانستم که این روز به شما عرضه دارم. پیش از همه باید بگویم که سهم کمیته موقتی خلقی در پس نمودن شدت در آن شب و روز خیلی عیان بود. در وقتش خود خواجه هم راهبران هم گروهی زیاد مردمیان و فعالیت کمیته موقتی مردمی بهای بلند داده بودند. سراول به خاطر آنکه عسکری اعضای کمیته فردهای شناخته ملت بودند و از همه مهمش آنها موافق شرطنامه به امضا رسیده خواهش میکنند این شرطنامه را نشان بدهید. کوشش کردند که وضع را به اعتدال بیارند. در پلنوم های تاریخی دموکراسی همه این صرف نظر کرده میشد. به حیایانه دروغ میگفتند گویا اعضایان کمیته برای آرام کردن این نمایشچیان نکوشیدند و یگان کاری را هم به جا نآوردند. نعوذ بالله من الظالمین. نخواد بی‌انصافی تا این درجه بی‌حدود بود. آیا برآمدهای خودی من شاهد آن نبودند که من برآمدهای پیاپی داشتم در رادیو، در تلویزیون، در میدان ها، در پلنوم ها. بار هم کسی را برای گردی همایی دعوت نکردم. بار هم کسی را نگفتم که به میدان ها بیایید. فقط گفتم که سیستم دولت ابرقدرت است، اینستیتوت های لازمی را دارد، از قوه میتواند اصلاح کند. ما باید کوشش نماییم که خودمون را حمایه کنیم و آن چیزی که آن گریه‌ای که با دست شده می شود با دندان نکشاییم. آن وقت هم در یادم هست که چند روبایی هموطن خودمان را و سهم حاضرین رسانده بودم. اگر توانم حاضر هیچ نباشد یک چند مصرعش را به یاد بیارم. هر چیز به موقع خودش باشد اگر حتی که بود زهر شود شهد و شکر. در راه اگر سنگ به جایش خوابد هرگز نشود سنگی رهی رهگذر. بازوی جوانی اگر چه زور است مغرور مشو چشم غروری کور است. با منی گر میخزنی ناجایه فردا سر وی در دهنی انبور است. با چنین سخن‌ها با چنین رباعی‌ها و جوانان مراجعت کردم که و بی ترتیبی ها راه ندهند. ولی راهبران ما از وقت استفاده کرده میگفتند که گویا عضو رستاخیز عضو کمیته برعکس اون حالت را وزنین‌تر میگردانید که البته نادرست است و باید برای حقیقت گفت که برای به اعتدال آوردن حالت خوب نه تنها کمیته نه تنها راهبران بلکه نظامیان، حربیان
و دیگر بدون فکران هم سهم خود را گذاشته بودند. همه این چیز رو یک طرفه به خود دادن لازم نیست. چخیلی که امروز پرزیدنت کشور ما امامعلی رحمان میگوید که صلح را مردم کرد و در حقیقت هم سخنی درست میگوید که صلح را مردم کرد. اگر طرفا کوشیدند، اگر مردم نمیخواست صلح نمیشد. برای همین برای صلح هم به مردم تشکر گفتن در کار است و نظر پرزیدنت ما در این مسئله درست است. مولانا جامی میفرماید هرچند که دامان تو پاک است و از طعنه من پیوسته سر اندیشه ام که سببگاران اساسی این حادثه ها و بیسار سامانی ها کیستند. تا حالا به خودم سوال میدیم که ای برادر کریمو اگر تو گناهگار نیستی، ای برادر معتبر اگر تو گناهگار نیستی، اگر اون رحمتی لطیفی که بعد چند وقت در روزنامه ها نوشت که ما در دایره همون داگمه های کهنه پیشینه شوروی بودیم، اصلا بوری کریم و اونهایی که در حجره کاری و جمع آمده بودند و عضو زیادی کمیته 17 گناه ندارند، یگام گناه صادر نکردند، ولی تا امروز معلوم نیست که کیستند آن گناهگاران اساسی روزهای وزنین کشور ما، کیستند آنهایی که اجازت دادن به کشادن آتش. اگر من گناهگار نیستم، اگر مرا گفتید که اثبات کن که تو بوری کریموف اشتر نیستی، من تا حالا هم اثبات میکنم و با واسطه سیستم خود شما، سیستم برای همون وقته شما، سیستم شوروی اثبات کردم که من گناهگار نیستم. پس گناهگاران کی هست؟ ما باید آنها را دریافت کنیم. من یک چیزی از همون مهم رو، همون پروتکل استعفا رو یا که نام دارد و تاجیکی پروتکل مشورتی بین طرفی رهبریت جمهوری و سازمان مردمی را میخواهم که شما ببینید. دقت بدهید و کاغذی همین چاپ شده همین پروتکل و خطاگی های چاپ شده و اصلاحاتش و رنگ زرد همین کاغذ چخیلی که همون زبانمون رنگش زرد بود در کمیته مرکزی ما در همین کاغذ زرد دوم درجه یا دهم درجه پروتکل چاپ کرده. حالا ببینید وریانت روسیه‌اش رو. این وریانتی باید پیش از این ولی این وریانت روسیه‌اش کاغذ فرق میکنه. اگر نگذاریم با دیگر جزئیاتی همین پروتکل، این چیزی که هیچ کس با آن دقت نمی‌کرد. خواهشمندم سعی دیگر بیشتر حرکت کنید. اون جایی که هم تاجیکی است هم روسی. من این دو سعی ببینید. برادران عزیز، دوستان ارجمند من، اینجا مهمان بختی رقم 1 است. می‌بینید؟ بوری کریموف درکش نیست. تو الان اینجا پیدا شده است. پرسیدت تمام شکاری است. دیدید؟ کریموف بوری مبدل شده است با کریموف بچگی. ببینید و 20 شده است. اونجا چنین حالت‌ها خیلی زیاده. من بسیار هم می‌خواستم. یادم هست من شنیدم که گویا خلیفه بابا در قید حیات نیستن همینطوریه؟ خدا رحمتش کنند. بعضیا از این نفرها بار هم در این باره صحبت کردن. یعنی مثلا مهمان بختی و چند دیگری تا حالا هم زبان وا نمیکنن. با کدام سبب اونها رقم اولی بودن؟ برای چی فکر و اندیشه خودشون نمیگویند؟ اونها طرفداری پلایف بودن یا طرفدار حیوف و در یک جایی با گروه پلایف و حیوف مقابل محکم بودن. برای چی سخن وا نمیکنن؟ بیایید بگذاریم به صحیفه های دیگری پروتکل. ببینید برادران عزیز، بوری کریموف نیست، با اون جای هم نبود در اون وقت. بوری کریموف وجود ندارد. حالا وقتی که در میدان من برآمد کردم و طرفداران من پیدا شد، بوری کریموف رو در بالا چاپ کردن. من محکم مهمان بختی، بوری کریموف چاپ شد و مهمان بختی که نمیداند که در اینجا کریموف اول است، از خرسندی 2 بار امضا کرده است، هم به جای کریموف هم به جای مهمان بختی. ببینید حجت
حجت تاریخی است برادران عزیز. یعنی که خود مهمان بختی هم میداند که همین بوری کریموف عضو حکومت بود. همین مردم کدام ممکن ناخلف یا کدام طرفدارش شعار آورد و مثلا به میدان برداشت گفت که بوری کریم را ما میخوایم رهبر ببینیم، ولی میتوان حقیقت گفت که نه عضوی سازمان رستاخیز است، نه مثلا روبرو است، نه دیگر و دیگر. آن سراسیموار باز از نو ما اینجا چاپ شده ایم کریموف در اول، بعد باز کریموف بچه بیت. من این را دیدم همون حالت. بیا نشان میدهیم چند نقطه دیگر رو، 20 نقطه دیگری که به همین پروتکل وابسته است. من عذر میخواهم اینجا چند نفرای روس هم دیدم. من باید تاجیکی صحبت کنم، اون نفرایی که اینجا هستن با زبان دولتی رو باید یاد دانن شنوند. لیکن من عذر میخواهم از شما به خاطر حرمت و به خاطر اون که ما یکدیگر رو نقض بفهمیم، اونها هم بفهمند. برای که یکی از مقصودهای من هست که اون تهمتی که امروز در روسیه نسبت ما برای سالهای بهمن و بعدی میزنند، ما اون رو باید اثبات کنیم که برادر اون روس فقط از تاجیکستان نرفت، از دیگر کشورها هم رفت. با رفتن روس از دیگر کشورها یا از تاجیکستان ما گناهکار نیستیم، خود سیستم گناهکار است. خب این مسئله دیگر است. شما میتوانید دقت استاد میگذاریم با قسمت های دیگرش. برای آنهایی که میخوان رسم میگیرید اینجا هست 5 6 7 8 ببینید همین که رفتن بگیرید 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 نوابستگی در یک پروتکلی که در کمیته مرکزی اونهایی که ما رو اداره میکردن، اونهایی که نمیدونم کارگر دارن، دستگاه داشتن، دیگر 20 نقطه هست که اثبات میکند که بوری کریموف تا امضای پروتکل یگان به همون روی خط به همین کار یگان نقش نداشت. من پروتکل را در حضور راهبران بعد امضا کردن هر سه راهبر اول امضا کردم و چشم هر سه‌اش نگریستم و هر سه‌اش به من ایما کردن که امضا کنید. بعد من امضا کردم، چون که میگن یا که مرد باش یا در خدمت مرد باش. همان وقت من در حکومت کار میکردم، ولی ناگهان به تیغه سیاست وارد شدم و البته اون خونریزی، اون بی‌ترتیبی هایی که شد وجدان مرا مجبور کرد که من طرف آنهایی که به میدان ها ریخته شده بودن بگیرم، طرف آنها را بگیرم. دیگر علاجی نداشتم، چنین مرا تربیت کرده بود همون دولت شوروی، همون مکتب، همون پدر و مادر. من با آواز بلند در پلینو از اون سه رهبر مراجعت کردم که این شب و روز اندیشه دارم که این چیزها غیر امکان است. گفتم که من از شما خواهش نه، بلکه از شما التجا میکنم به خاطر آن که باز خونی ناحق نریزد و از به اعتدال بیاید، از وظیفه ها بروید. قیامت خواهیم شد. آن همان وقت من به طرف مردمی به شور آمده گذشته بودم یا که کوشش کردم که طرف آن را بگیرم. من بسیار خواهش میکنم که شما همین پروتکل رو داشته باشید، پروتکل اصلی و دقت بدهید با اون 20 نقطه‌ای که حاضر من میتوانم ساعت‌ها درباره این 20 نقطه از نگاه حقوق اینجا برادران حقوقدان ما هم هستن بحث کنم، ولی این چیزها اکنون بعد ریختن خون ناحق پیش است، بعد اون جنگ شهروندی، از دست دادن هزارها فرزندان سزاوار ملت چیز دیوم درجه شده مونده است. بسیاری ها با من میگویند که برای چی با این اثبات و دلیل شما به سود مراجعه نمی‌کنید. سال 2001 وقتی که من سخنان جناب عالی را در روزنامه خواندم که در کشور ما عدالت سودی برقرار است، من به سود مراجعت کردم که برادرای عزیز در دفترچه من یک ثبتی است که من خودم را گویا شرمنده کردم. ثبت را از دفترچه من گیرید، من در دیگر کشور کار میکنم، چند بار شد باعث اون میشود که به من مکافات های دولتی را روان نمیبینم. من نوشتم به سود عالی به شهر به ریان، باز برعکس به شورای عالی، به اربیتراژ که یگان خیلی تعلق ندارد و تمامی دایره های تاجیکستان که کم و بیش به این موضوع
سر و کار داشتن به همه‌اش نوشتیم دو سه مراتب. یک پیش قدم ترین به اصلاح ادوکات رو هم گرفتیم. عاقبت کار همین بود که من شهروند تاجیکستان با این مسئله نمیتوانم جواب مثبت بگیرم در کشور خویش. انا این است عدالت سعودی در کشور ما. و آخران این بود که و باز یک چیز دیگر رو قید کنم. اون وقت یک نفر رئیس سود بود، چون من عینک‌های کلان داشت اسمشون از یادم برآمد. اون کس به من گفتن که من دیدم که شما بیگناه هستید، برای همین عرضه نویسید من همون از دفتری مهنتیتان قید بیگناهی کنم بگیرم. و من یعنی که بریده شدم و عریضه نوشتم و متاسفانه این طور نشد. و آخران جانشینش رو دعوت کردم، جانشینشون مرا دعوت کردن، گفتن برادر عزیز من در ساحه حقوق خیلی نفری ورزیدم. گفتم من هم میخوام با نفری ورزیده سر و کار داشته باشم، شما رو گوش میکنم. گفتن که من از شما خواهش میکنم و عنوان جناب عالی مکتوب نویسید که شما رو عفو کنم. قریب کفیده بودم در مسئول عالی که من گناهی نکردم. دادستان به من حجت داده است که من گناهی ندارم. کمیته بی‌خطری پروکراتور برعکس گفته است که در همون حالت من رول مهم بازیدم برای به اعتدال آوردن وضع. این آدم حقوقدان که شخص دوم در سود عالی ما هست میگوید و جناب عالی نویسید که شما را عفو کنم. من نمیدانم که اگر عدالت این باشد و اگر رفتاری چنین روبروی سود این باشد چیکار کنیم؟ خب علاج دیگری نماند. یک نفر گفت که با گاگ می نویسی، با یوروپیسکی سود می نویسی، دیگر و دیگر. لیکن بار دیگر تکرار میکنم دوستان عزیز، اینقدر سیرکار هستند و اینقدر با حوادث درست بها میدهم که اون یک رفتار ناشایسته که روبران من نسبت من کردن پیش هزاران نفرانی که خونشار شدن اون روزهای وقتی که بسر ملت ما آمد هیچ است و من باید وقتی خودم رو بیهوده صرف نکنم. برعکس اگر توانم یک کوشش به خرج بدهم، کاری کمک کوچکی را هم باشد برای بهبودی ملت و وطنم پیاده سازم. من حالا وای نکردم برادری از وقت بیرون نشدم. چون ممکن گرم باشد بسنده است برادران عزیز اگر برآمدهای من همه‌اش پیشکش مردم شود. همین بسنده است که جوانان ما که آن روزها رو ندیدند و خلاصه بیان خودشون که کی گناهگار است کی گناهگار نیست، کجا سفید و کجا سیاه. من بسیار خواهش میکنم از اون نفران مسئولی که در اینجا هستند به خاطر تاریخ ملتمان، به خاطر آینده ملتمان همین کار را کنیم. من شهرت نمیخوام، من پرزیدنت شدنی نیستم، من دیپوتات شدنی نیستم، من وزیر شدنی نیستم. لیکن اگر ما و قول کی کهنه را چی بود کردن چی در کار میگویند این خطا است. تاریخ شوخی نمیکند. تاریخ باید واقعا باشد. چخیلی که ما بعضا میگوییم که همون لینین باید در جایش باشد، این تاریخ ما بود. همین خیلی هم تاریخ باید در جایش باشد. سنگ مزاری اون بیچاره‌ها باید به جایش برگردد و در جای از اون بهتر جایگیر شود. در قزاقستان هم این حالت بود. نظربایف فرمود که در همون جایی که خون ناحق ریخته شده است نه تنها سنگ هیکل‌ها بگذارند، مردم اونجا گلگذاری کنند، فراموش نکنند که برای این آزادی و استقلالی که امروز میفخریم آن روزها هم اون بچه‌ها جانبازی کردند. همون رستخیز و روبرو و دیگر جمعیت و دیگر نفرهایی که با بالایشون گناه بار میکنند اگر نمی بودند نمیشد همین استقلال. بدبختی در آن است که سیستم نماند که همین با یک خوبی انجامد، با روی خونریزی انجامید. پس اون هم خون ناحق ما باید آموزش توسیم از یکدیگر، این رو دانیم با یکدیگر گناه بار نکنیم و باید خیلی خوب اون چیزی که همه بزرگان گفتند که در جنگ شهروندی قهرمان و مغلوب نیست، همه سراسر مغلوبیم. اونی که اشتراک کرده بود و اونی که بی‌طرفی و بی‌شرفی کرده بود او هم مغلوب است، او هم گناهگار است. ما باید این چیز رو فراموش نکنیم.
ولی نام آنها را زنده کنیم. نه تنها اون نفرانی که در بهمن غرق خون شدند، بلکه نام به نام همه اون جوانمردانی که در جنگ شهروندی و بسیاری اونهایی که بیگناه فوتیدند، اینطور تاریخ دیگر کشورها اثبات میکند. اون وقت ما آموزش پرسیده میتوانیم به پیش حرکت نماییم. من در سوالهای جواب میگردونم. بهترش که در این وقت باقی مانده یک چند سخنهای جدی که از نگاه من جدی مینمایند برای جامعه ما، برای آینده ما، اونها را عرضه دارم. اگر شما زیر نباشید، البته آنها هم دوامی همون صحبتی بهمن سال 1990 شما زیر نیستید. از نظر من نقطه های کلیدی اساسی و مهم برای امروز ما شعار باید باشد، غایه باشد یا که ایده باشد. شعار ما باید رشد استوار و زندگی سزاوار باشد. غایه ما یا که ایده ملی ما پرورش و آموزش، جای کار، مزد ارزنده و زندگی شایسته. برای چی؟ برای آنکه انسان، آدم مقام دارد. مقام آدمی چیست؟ آدم را خداوند آفریده است. دولت مسئول حفظ و گرامداشت این گوهر الهی است. آدم در مرحله بچگی و نورسی خود و پرورش و آموزش نیاز دارد. برآورده ساختن این نیاز بر عهده دولت است. آدم در مرحله دوم زندگی خود که تقریبا از حدود 20 سالگی تا سرحد 5 سالی خواهد بود، هم به دولت خدمت میکند و هم روزگار خود را پیش میبرد. در این مرحله آدم از دولت تنها امنیت و محیط حقوقی خواستار است. ما باید ترس و بیم وهم را از وجود شهروندان بیرون نماییم. بعضی آنها میگویند که من ناترسیده زندگی میکنم، ولی میترسم. وقتی که در باطن انسان ترس و وهم و بیم هست، او به کسلهای گوناگون گرفتار میشود. نصف زیاد مردم ما به این کسل گرفتار است. روی راست صحبت کرده نمیتواند در سطح بلند با آن نفری که ممکن به فکرش راضی نباشد. اگر این بیم و هراس و ترس را ما از بین نبریم، کارمان دشوار می شود. در زمان پیری آدم از نو به پشتیبانی دولت نیاز پیدا می کند. مسئولیت دولت در برابر آدم و مسئولیت های آدم در مقابل دولت از همین دستور باید باشد. آدم منسوب به حیث، سین، جنس، ملت و دین نیست. آدم پیش حق تعالی و پیش قانون جواب بده. باید از حق تعالی بترسد و از قانون بترسد. عدالت در کشور، عین عدالت این است که هیچگاه آدم بیگناه جزا نبیند و هیچ گناهکار بی جزا نماند. حضرت محمد صلی الله علیه و سلم در یک حدیثشان می‌فرمایند که من به مرگ 3 نفر کافران گریستم. یکی از آنها نوشیروان بود برای عدلش. صفت اول و آخری پادشاهان عدل دانسته شده است. ملت، نژاد و دین پادشاه ارزش ندارد اگر وی عدل نداشته باشد. عبدالرحمن جامی حاکم بیدین را از حاکم ظالم افضل دانسته است. خواجه حافظ میگوید 1 ساعت عدل پادشاه از 1 سال عبادت وی افضلتر است. من بسیار هم میخواهم که راهبران زینه‌های گوناگون ما از این نقطه مهم با خبر باشند و با عدل باشند و عدل در کشور ما پایدار باشد. ملک بی سیاست، مال بی تجارت و علم بی بحث پایدار نمیماند. میدونید که سخنان شیخ سعدی در گلستان هستند. جامعه آزاد را همین طور شیخ سعدی فهمیده است. یعنی آزادی انسان، آزادی مطبوعات از دموکراسی و حقوق کشور درک می‌دهد، نه چیزی دیگری. اقتصاد رو در کشور من چنین می‌بینم. برای به میان آوردن اقتصاد اجتماعی فایده‌ناک 5 نقطه خیلی مهم است. سود آزاد، قانونگذاری مستقل، انتخابات آزاد،
воситаҳои озоди ахбори омма ва ҷудо будани бизнес ё соҳибкорӣ аз давлатдорӣ. беҳалли ин масоил шумори муҳоҷирони меҳнатии мо рӯз то рӯз боло рафтан мегирад. чӣ мушкилотҳоро ман дар тоҷикистон мебинам? мушкилоти калидӣ ва умдаи мо кадр мебошад. дар ин бора роҳбари кишвар ҳам борҳо мегӯянд ва ман ҳам такрор карданӣ ҳастам ки бо эътиқоди донандагон агар ба доираи давлатдорӣ беҳтарин фарзандону мутахассисони миллатро нахонем, кори ободии сарзамини мо ба мушкилоти миёншикан мувоҷиҳ мешавад дар оянда. набудани кадр ва заъфияти капитали инсонӣ, яъне ки танҳо ҳамон сармояе ки барои парвариши кадр сарф мешавад, охируламр натиҷаи матлуб ба бор меорад. ҳар қадари мо зиёд пул сарф кунем барои маориф, барои парвариши ҷавонон, ҳамон қадар хуб аст. мушкилоти дуввумро ман дар нуқтаи зер мебинам: маҳдудият ва ношинохта мондани рисолоти иттилоот дар раванди таҳаввулоти озими васоили информатсионӣ. мо мегӯем ки интернет дорем, дигару дигар дорем, вале мо бояд тавре кунем ки новобаста аз он ки ки муассиси рӯзнома аст, ки муассиси садову симо аст ё нуқтаҳои интернетӣ аст, худи эҷодкорон озод бошанд дар фаъолияташон. онҳо сиёҳро сиёҳ гӯянд, сафедро сафед гӯянд. мушкилоти савум ин нарасидани буҷаи давлат, қарзҳои хориҷӣ ва давлатхорагии мақомот аст. беҳалли ин се мушкилот рушди воқеии кишвар ғайриимкон аст. мо бисёр вақт дар бораи яҳудиён гап мезанем ки мардуми хело зирок ва доно ҳастанд. ҳамун яҳудиҳо олимонашон мефармоянд ки дар шароити имрӯза, дар шароити ҳозира се нуқта барои идора кардани давлат, дунё роли муҳим мебозад. пеш аз ҳама албатта кадр, чиқали ки ман гуфтам, дуввум информатсия ва севум пул. шумо ҳам ин нуқтаҳоро хуб медонед ва бояд мо ҳама сари ин масъала андеша намоем. мушкилоти чаҳорumi мо ин роҳи бурунрафт буд. хушбахтона бояд бо тамоми ҳастиам қайд кунам ки сарвари кишвар дар ин ҷода бисёр корҳои хуберо бо вазоратҳои дахлдор ба итмом расонидан, дар назар дорам таъмири роҳҳо, кушодани нақбҳо ва пулҳо. вале аз тарафи дигар ҳоло дар ин самт корҳо хеле зиёданд ва боз корҳои зиёде карда шавад. ба чӣ хотир инро ман мушкилоти чаҳорум номидам? барои он ки шумо мебинед ки имрӯз мо дар кадом ҳолат қарор дорем. ман пешам дар китобҳоям навиштаам, аз он ҷумла дар китоби сафеду сабз дар бораи рушди иқтисоди тоҷикистон ки бо назардошти он ки имрӯз ҳамсояҳои мо ӯзбекҳо новобаста ки инҷо инқадар ӯзбекҳои зиёд зиндагӣ мекунанд, тоҷикони зиёд дар он ҷо зиндагӣ мекунанд, саби роҳи мо мешаванд. мо бояд роҳҳои бурунрафтро зиёд дошта бошем. як роҳи бурунрафтамон ба воситаи қирғизистон моро қазоқистону русия мебарад, дигар роҳамон ба воситаи афғонистон ва баҳри хазар ба ирону ба туркманистону боз ба русия бояд мебарад. агар не, мо ҳамон аз ҳолати коммуникатсионии сарбаста ки берун ҷаҳидаем, боз ҳамин хел шуданаш мумкин ки дар як вазъи ногувор қарор бигирем. имрӯз исфана баҳонаву исфара баҳона, шумо мано дарк кунед, сарҳад баҳона, хирс баҳона, саг баҳона мехоҳанд ки моро бо ҳамсояҳои дигарамон қирғизҳо шур биандозанд. мо бояд ҳеҷ ба ин кор роҳ надиҳем. худо накарда агар ин роҳ баста шавад, фардо бо фазои гумрукӣ ворид шуда наметавонем, ба дигар созмонҳо ворид шуда наметавонем ва корамон хеле дулом мешавад. инҷо мисолҳои бисёр овардан мумкин аст, ки дигар дар ин бора суҳбат намекунам. бахши иқтисодии тоҷикистон на танҳо бо талоши худӣ ва ҳамчунин бо сармояи хориҷӣ метавонад фаъол бошад. аз ин нуқтаи назар роҳ чун воситаи идории давлат ва асоси рушди он зарурат ба ривоҷ дорад ва ҳамчунин мо лозим медонем ки чор нақшаи муҳим дошта бошем. нақшаи аввал нақшаи вазъи демографӣ, вазъи ҳамлу нақл, корхонаҳои саноати сабук, корхонаҳои саноати фурӯбурӣ. вале саноати вазнин
و معدن و ذخیره‌های انرژتیکی تاجیکستان و سرمایه‌گذاری‌های عظیم خارجی نیز نیاز دارد و این سرمایه را تنها کادرهای ورزیده کشور هم در داخل و آنهایی که در بیرون کشور هستند می‌توانند و داخل وارد نمایند. البته باید فراموش نکنیم که نقشه‌های دیگری وابسته به صنعت وزنی، دارایی‌های زیرزمینی و ذخیره‌های انرژتیکی هم باید داشته باشیم. یک نکته خیلی جدی برایم این معارف است. از نقطه نظری بنده حتمی و حتی مجبوری اعلام کردن تحصیل در مکتب‌های میانه همگانی. چخیل شما مرا فهمیدید نمیدونم. باید حتمی باشد. وابسته به دشوار بودنش. زیاد کردن مکتب‌های عالی تکنیکی. سوم، تشکیل مکتب‌های هنرآموزی در تمام ناحیه‌ها، شهرها، ولایت‌ها و پیش از همه در نزد زواد و فابریک و ساختمان‌ها و کارخانه‌ها. در ترغیب به علم و هنر دانندگان علوم دینی هم باید سهم داشته باشند. با کدام خاطر؟ با آن دلیل که در دین اسلام علم و هنر جایگاه شایسته دارد. اما ترک دنیا و بیزاری از نعمت‌های این جهانی زیاد ترغیب می شود که به اعتقاد دانشمندان یکی از عامل‌های پسماندگی عالم انسان و روند تند جهان امروزه می باشد. از آن جمله در تاجیکستان شریف ما کسب موافق تعلیمات اسلام فرض است. در کتاب عادی دینی اسلامی ما فرض و عین کسب فرض است. مولایی که درس میگوید کسب دارد. مولایی که نیمچه مولا است فناتیزم میگوید او کسب ندارد. او حرامخور است. از این نگاه من مقابل آن نیستم که فرزندان ما رو دین بیاموزم. من برعکس طرفدار آن هستم که فرزندان ما رو از خردسالی در باغچه، در مکتب، در دانشگاه، در دیگر جایها چنانه که در کشور روسیه و دیگر جایهاست از اساسهای دین بیاموزانند. نه تنها دین مبین اسلام دین ما بلکه تمام دین ها. ولی آنها درس‌های دنیوی را باید بگیرند. البته حتما به مکتب بروند. آن وقت آمیختگی این دو جانبه میتواند که کار ما را بهنماید. اگر درباره نقشه‌های مربوطه گپ زنیم، انتخابات و وجود آوردن یک سیستم انتخاباتی که حزب، سازمان، گروه یا شخص علاوه نتواند از آن به مقصدهای غرضناک خود سوء استفاده نماید. تا همه خیلی سیستم به وجود نمیاریم همه کارمون دروغین است. در سیاست خارجی خود از نظر بنده باز میگویم ممکن من خطا کنم تاجیکستان روسیه را همکار باید بداند. در حال حاضر در آینده چی می شود نمیدانم، ولی خواستگاری همکاری های دو جانبه سودمند متقابله با کل کشورها و پیش از همه با همسایه های نزدیک باید باشد. نمیدانم به گوش شما چقدر میرسد. پیش از همه با همزبانان ما افغانستان و ایران، با قرقیزستان، ازبکستان و چین هم یک چیز را همسایگی میگویند، این کشفیات نیست. یک چیز را همبینی و همخوانی میگویند. ما باید اگر افغانستان حالش از ما بدتر است با آنها هم یک کمک پیش را باید دریغ نداریم. آنها هم در آنجا هم تاجیکان زندگی میکنند. گذشته از این ما همدین و همخون و هم آیین هستیم و نباید فراموش کنیم در روزهای وزنین ما خودمان را به واسطه دریا و سوی افغانستان و به سوی قرقیزستان و ازبکستان و دیگر کشورها رهسپار کرده بودیم. در سیاست اقتصادی ما از سیاست اقتصادی بازرگانی چون پیشتر پیروی میکنیم و خواستگاری رشد مالکیت خصوصی میباشیم. سیاست بانکی، مالیوی و گمرکی در چارچوب اقتصاد بازرگانی با نظرداشت پایمال نشدن حقوق انسان ها و کارخانه ها باید فعال گردانیده شود. این چند نقطه نظر من در حالت عمومی برای کشور و پیش از آن که به سوالهای شما جواب بدهم، من هم چون یک شهروند تاجیکستان که از شما کمتر در خاک آن هستم و زیادتر در سفر هستم، در دیگر جا هستم، خودم را باید نادیده نگیرم. کشور ما این روزها ترقی کرده ایستاده است. اون چیزی که هست همه ایمون میبینیم. سیمای شهر کمتر دیگر شده است. بعضی کارخانه ها به میان آمدن. از این من بسیار خرسند هستم. ولی
باید باز در یک جایگی حاکمان ما در یک جای و رشد استوارتر شود و زندگی ما سزاوارتر. تشکر برای دقتتون. اندیشه دارم که سوء استعمال نکردم. تشکر بود بکنید. این نوبت سوال ها. شکر جان معاون رئیس حزب سوسیال دموکراتیک تاجیکستان. سوالوی 90 کاتبی کمیته مرکزی انجمن تاجیکستان و درباره حادثه ها و روندهای سیاسی تاثیر تصورات خود دارم و دکتر شناسی پروفسور. اول یک لقمه بعد دو سوال. در خصوص عفو و بخشش گناه. عفو سوبیت تشبث عفو پرزیدنت ولی به واسطه پارلمان شاید اون عفو بخشش گناه یا فامیل و روسیه را در نظر داشت، اما بی‌سواد بوده است و بی‌صلاحیت پیشنهاداش خوب نبود و جالب نیست. چون مسئله شما و پرونده شما ماهیتاً در سود بعد از این شد. این برای ریابیلیتاسیون. سود اروپا. این برای جوانان. اگر دو حالت بود و واقعاً ماهیتاً مسئله به منفعت شهروند عضو تباران تاجیک حل شد، حادثه در قلمرو روسیه بود و روسیه در تابعیت یوریسدیکسی سود اروپا قرار دارد و در این مورد سند مربوطه را نیز به تصویب رسانیده است. دویم توصیه وی نیز نادرست است و سوم ما وارث شوروی نه، روسیه وارث شوروی ولی حادثه در قلمرو تاجیکستان. یگانه چیزی حقوقی اگر اون معیار را بیکار کنند امکانیتی در منصب برقرار کردن ولی دولت نشد، تاجیکستان شوروی نیز نشد و ما صاحب اختیار داشتیم. قزاقستان عامل و سبب‌ها دیگر بودن، تفاوت‌های فرهنگی نیز جای داشت و یکی از شما که ساکن دیگران بعد هم که سال دیگه داشته نمی‌تونید. قزاقستان برای چی امروز نظرگوی یک بهانه عامل و سبب و شرط و شرایط‌های حقانه آغاز حادثه های فوریه سال 1990 چی بود؟ چون طوری که رئیس و ابراهیم پنجوی اشاره کردند ما با چند نفر در این خصوص صحبت ها داشتیم و اندیشه های گوناگون وجود دارند. دوم وابسته به سوال اول، هدف و وظیفه ها آیا محدود بودند یا چرا من بعد اکثریت کلی فعالان جامعه شهروندی سالهای 90 تاجیک من بعد از صحنه سیاست دور شدند یا به طور آشکارا از گفتن و نوشتن درباره پدیده و ظهورات‌های نامطلوب امروز بهانه چی بود؟ ببینید مسائل ارمنی را ارمنسکی вопрос بهانه شد. این چیز جای داشت یا نه؟ جای داشت. وقتی که در ارمنستان زمین جنبی شده بود نه تنها کشور ما بلکه دولت شوروی و ریسپوبلیک‌های دیگر هم به ارمنستان کمک کرده بودند. یعنی که ما یک دولت بودیم و دیگر ما کمک می‌کردیم. وقتی که شور در باکو شد و بین آذری‌ها و ارمنی‌ها جنجال خیست، آنها گریزه شدند. چنانه که یک زمانی این را هم ما از سر گذراندیم و همان وقت قرار شدگی بود که و کشورهای جداگانه اونها بروند و در اصل هم 2-3 سمالیات ارمنی وارد تاجیکستان شده بودند و ما تاجیکان از روی رفتار تاجیکانه خود از روی رفتار مسلمانی خود باید آنها را قبول میکردیم، جابجا میکردیم، ولی این چیز را آنهایی که میخواستند بهانه میخواستند گرفتن دستک کردن و روند حادثات را تیزانیدند. چنانه که سال 1992 بعضی نفران ما از جمله دینداران ما سراسیمه‌وار برای وظیفه شده، برای دگرگون کردن ساخت دولتی شده کوشش به خرج دادند و عاقبت کار به آن آورده رسانید که ما کشورمان را به جنگ شهروردی وارد کردیم و 10 سالها عقب پرتافتیم. این خیلی بهانه‌ها بسیار بودند ولی سبب‌های اصلی چی بودند؟ سبب‌های اصلی این بودند که نوبسته که زمان شوروی بود یک کرختی به میان آمده بود. همه آنهایی که سن سالشون به جای رسیده است از این خبر دارند و در میان این کرختی با کشور ما از همه بد ترقی میکرد
و سری اهالی ما 0.00 از 16 گز زمینی هموار یا که آبیاری میکردگیش درست میامد. مردم با مزید تامین نبود، جای کار نمیرسید. حالا مردم مهنتی بیرون میروند، پیش همین خیلی برآمده رفتن هم امکان نداشت. مزدی کم میگرفتیم و همه این چیزها سبب‌های واقعی ناراضگی مردم بود. و گذشته از این یک باره در مرکز بازسازی اعلام شد. مردم ما را خیلی خوب کردند. از آن جمله اون زیایی‌های ما از اون استفاده کردن، آزار اندیشی کردن، از بازسازی استفاده کردن، کار خوب کردن که استفاده کردن. مردم هم نظری خودش گفت، کار خوب کرد. ولی بعضی ناخلافان از همین استفاده کردن. اگر روند حادثات تیز و تندی نمی آورد، محکم کلوش و پیشرویش نمی رسید، ممکن میتینگ ها زیادتر دوام میکردن، ما با همون هدف همون میرسیدیم. ولی این کار نشد. یعنی که سبب های اصلی زندگی وزنی مردمی ما در حالت اعلام شدن بازسازی و در دیگر نقطه های دولت شوروی به میان آمدن چنین حالت در دوشنبه بود. آخر تا دوشنبه ما تیفلیس بود، باکو بود، پری بالتیکا بود، در خاک ازبکستان انجام میگویم اندیجان بود، اسفره بود و غیره و غیره. یعنی که علاقه قوه های آزادگاه، آزادی خواه میخواستند که پایه های دولتداری شوروی را لرزان کنند. قوه های بیرونی بودن، از کیسینجر یاد بیارید، اونها از بیرون کوشش میکردند که دولت شوروی را کاری کنند که از بین ببرند. و رفتارهای باز یک طرفه حزب کمونیست که همون وقت از نگاه من تا اندازه و واقعیت باغ‌های حقیقی نداده رفتار میکردند. از آن جمله در ریسپوبلیکاهای ملی همه چیز را یخیله بار میکردن، به خصوصیت‌های خاصی ملت‌ها رو به نظر نمیگرفتن. از اون جمله خصوصیتی خاصی ملت ما را، یعنی سر زدن حادثه های بهمن خونین سال 1990 بهانه دارند. بهانه‌شان همین چیز، یکی سبب‌های اساسیشان زندگی وزنی مردم ما و میان آمدن بازسازی، لرزان شدن پایه‌های دولت شوروی، حکمران بودن یک حزبی و رفتار ناعادلانه کشورهای ابرقدرت بیرونه ضد دولت شوروی و باز چندین مسئله های دیگر. اگر چیزی را فراموش کرده باشند، حضور میخوان میتوانید به یادم بیارید که جواب کنید. دویمش متکرر گوییم، حضور روی ختم بودیم. گویا بانام روشنفکرا بودند درباره محلگرایی، بی‌عدالتی، فسق و فساد حرف میزدند. با وجود اینکه تا این درجه و تا این روز نبود. ولی اون روز اکثریت اونها قریب یا خود نادیده میگیرند یا موقع فعال شهروندی ندارند. سببش در آن است برادران عزیز که ما بسیار روزهای وزنی ندیدیم. یکمش انسان ها اندیشه میکنند که همان روزهای وزنین مبادا باز و سر ما بار نشود. دویمش در اصل هم ترس و وهم و بیم در تمام خون و رگ ما جایگیر شده است و اون آشکار بیانیه که در عرفه سال 90 بود، 89-90 حالا در کشور ما نیست برادران عزیز. من عذر میخوام نیست و به میان آوردن اون حالت سالهای زیاد رو طلب میکنند. این ممکن در کارم نباشد. این رو هم باید به نظر گرفت. لیکن ما ساعت به ساعت باید این مسئله ها را حل نماییم که همون ترس و هم از دل ما بیرون رود. ما آزادانه سخن نگوییم، کسی را تحقیر نکنیم. تنقید باید باشد، در برابر تنقید باید پیشنهاد باشد. تنقید خالی، تنقید بی سر و نقطه، تنقید و باز پیشنهاد بود. متاسفانه بسیاری از اونهایی که سخنشون گفته میتونستن بیرون از کشور هستند. اونهایی که اینجا هستند خاموش هستند. ولی هستند اونهایی که این روز هم میگویند سخن حق را، ولی چلی که شما اشاره کردید انگوش شمارند و حیف که انگوش شمارید. تشکر. سوال و نوبت سر جعفر اسمان سکرم بعد شما خداحافظ کنید.
در آغاز شروع جنگ شهرانی برای به هم آوردن طرف‌ها همراه دولت خودنظر و همراه نورالی قربان یک سفری هم داشته و اما بعدتر دیگر در روند صلح شما عموما دیگر وای نبودین، دیگر نمودار هم نبودین، دیگر شرکت هم نکردین، دیگر تا همین صلح شدن نام شمارش کس هم نمیدید. سببش گفتم یکم وقتی که طرف‌ها علاقه نمیخواستند سیر سخن استفاده کنند، نمیخواستند از دموکراسی آشکار بیانی استفاده کنند و میخواستند سلاح و قوا را استفاده کنند، در اون میدان جای ما نبود. دومی اون وقت وظیفه طلبها اینقدر زیاد شدند که هم از عضو رستاخیز، هم از نهضت اسلام، هم از دیگر حرکت‌ها که دیگر برای جلوه کردن بوری ترین بر این انسان‌ها جای نمونده بود. برای همین هم ما لازم دانستیم که از پای کار پیش مرحبا ببخشید خیرت تشکر خانم نگاه می‌کنید. اما سخنی که باید از منبر گفت در حالت مستی بهرگوشی بگیم. من خرسندم که این سخنهای ما دیگر بهرگوشی نمیگوییم، سخنهای منبر از منبر میگوییم. سوال من چنین است که همین چرا سخن هیچ نه از فر کیانی گوییم، تو خوجندی، خودتوانی، تو بخونی گوییم. همین حادثه های همون سالهای دوران به دست آوردن استقلالیت سببکار محلچگی، پیدایش محلچگی ما یا که همین چیز پیشتر بود؟ تشکر. سوالی خیلی خوب. متاسفانه این چیز پیشتر هم بود، در اون سالها اوج گرفت و حاضر هم هست. متاسفانه ما مردم تاجیک محلگراییمون کوچانده بردیم به روسیه. مهاجران مهنتی مون جماعت‌های جداگانه خوجندی، رشتی، کولابی، پامیری و غیره دارند. خون جگر میشیم برای با هم آوردنشون. یک با هم میبریمشون که با نفرهای پیدا میشوند که از ترجمه ما هراسان میشوند، رخنه میاندازند و این کسلی رو شکل تبابت کردن علاکه دشواری کشیده استادیم. این روزا میگن این چیز نیست، این چیز هست در جامعه و هممون باید طوری کنیم که ما گوییم که ما ملت هستیم، ما تاجیکستانی هستیم. هرچند نازیدن از دیارم اگر مثبی بنازیم خوب است، لیکن ما باید از ملت بنازیم، از تاجیکستان بنازیم و طوری کنیم که ما رو همچون ملت بشناسند. باز دو سوالی دیگر. مرحبا. برای چی من این سوال رو دادم، من در خاطرم روزهای نزدیک فرمان وزیر تندرستی در اومد، دانشجویان وابسته به محل رای میشوند، قبولشون زیاد کرده میشود، گرچه که از اون محلی که من هستم به من برتری داده میشود، لیکن دیگر محلها برای من دوستانم هستن، عزیزانم هستن. من برای چی نگرانیم؟ چون که این محلگرایی سطح کنونی رو تشکر خواهر عزیز. بینید میگوید که من از این رفتار مثبت دریافت لیکن دیگران جزا میبینن. این خیلی رفتار باید نباشد برادران عزیز. من میفهمم اگر از فوند پرزیدنتی یا از فوند شخصی علاوگی از کورسور از کدام نوعیه ها کوتا ها مردم ها جمع میکنن، باید همه برابر باشه. اگر اینطوری نباشد اون بالو اون سطح چی میشود؟ ما همون دلگرمی رو در دل جوانان نبرآمده بوغی میکنیم. این کار باید نباشه. تشکر، سوالاتون رو فراموش نمیکنم. من ضد این خیلی کارها هستم. دولت باید بیند که در کدام ناحیه دوردست کادر نمیرسد، از حساب مبلغ دولت فوند جداگانه پرزیدنت، از حساب صاحبکاری علاوه مردم رو برای خواندن بیارد، ولی کوتا ها برای فرزندی پرزیدنت، فرزندی بوریکاری و فرزندی دیقان، فرزندی کارگر باید یخی باشد. تشکر. باز یک سوال دیگر امکانات دارد. امکانیت یخی باشد. کوتا اون امکانیت. مرحبا. مرزا نصرالدین. بعد از این قدر سالها میتواند دیدم کی باید شعرهای با نام من خبیر است ندیدم، نمیدونم اون را، لیکن همین سه محترم راهبر من پرسیدم که قبول مکنمش این سیاست است، это политика. Вы говорите, выходите, я сейчас выхожу. Что дальше будет, неизвестно. Я вас прошу. رنگ رو نیست خواهیش کرد. از حیایف که در روبرویم بود گفتم که
خبر محکمش خواهش کرده استان که با میدان بودن خوب برای پلایف خواهش کردن حالا از نگاه شما این چی میشود اونها از ما خواهش کردن که من وضع را برای یا با بلا گرفتار کردن یا که از بلا گرفتار شدن آیا ما خبر داشتم این کار خیلی بسیار دشوار است خدا خودش میدونه اون در اون حالت مهم این است که شخص از روی وجدان رفتار کند من از روی وجدان برآمدم از یلسین هم پیشتر با بالای تنگ با بالای زیر پوش برآمد کردم سخن گفتم یگام سخنی بد نگفتم که کمیته مرکزی بشکنید آتش زنید کسی رو بکشید غارت کنید برعکس گفتم که سیستم هست یک دولت دوری هست اینستیتوی داخلدار هست کوشش کنید پراکنده شوید به خانه ها بروید برای اشکار بیانی برای دموکراسی برای گفتگو مسائل موجوده رو حل کنید عاقبتش من تشکر مرحمت من یک سوال دیگر خودتون شناسید ابوعلی نیکروز گازета نگاه از اختلاف قرار محکم با رحمان عبیف همگون سخن در کتابشون سخن گذاشتند اینچنین شما یادداشت کرده و در همون برنامه خونی همچنین میگن که همین جانبداران رحمان عبیف مثلا دست داره با همون آبوشن رکترونی که مثلا با گروه رحمان عبیف پیوستگی داشتن برای ریتینگ قرار محکم در برابر عامل‌های بیرونی مثلا آدمایی که بیرونی که دیگر شرکت ورزیدن نیز دست دارن برای ریتینگ قرار محکم پاس کردن چون آنها پیش کاتب یکمی حزب کمونیستی تاجیکستان بودن رحمان عبیف نیز دست دارن از همین حادثه یعنی حادثه‌های گذشتن همین جانبداران و پیروان همین رحمان عبیف به شما چی تا حاضر معلوم روشن است که مثلا همه در کتابشون میگن که کم یک همین جمله میگن مشخص نمیگن پورا نمیگن مثلا راول سوئیلیوف یا خود سلیموف شیر خیر و دیگران آنها بسیار هستند که شرکت میکنند در همون وقت آنها به حبس گرفته شدند و وقتی که رحمان عبیف سر قدرت اومد آنها باز آزاد شدند میخواستم که اطراف همه شما آن چیزی که بر شما معلوم روشن است من یگانه چیزی که شما میبینید همین سوال رو در اینترنت خوندم سوالای اخیر وقتای اخیر خیلی زیاد دیدم در این باره که اونها گویا یک پیوندی با رحمان عبیف دارن که من شخصا نمی‌دونم در این باره فقط یک چیز رو گفته میتونم که وقتی که رحمان عبیف و دایره دولتداری اومد یکی از نفرانش نامش نمیدونم فکرم کدام یک پروفسور به خانه من اومد و گفت که من راهبر روان کردن و میخوام شما رو به دایره دولتداری تکلیف کنم شما چه اندیشه دارید من گفتم من فکر میکنم و بعد روند حادثه همین خیلی شد که اون نفر من دیگر ندیدم من در مسکو بودم من یگانه چیزی که میدونم همین از سخنان دایره دولتداران اون روزه از اون جمله محکم بود که یک رقابت بین عبیف و محکم وجود داشت همین میدونم زیادت از این نمیدونم با برادر از باید شما دونید که من در دوره دولتداری هم خیلی سالهای زیاد نبودم 2 سال من وزیر خواجگی راه بودم بند بودم پس ساختمان راه و پلها و در گوسپلن تقریبا از 1 سال زیادتر و از این کارهای پسی بردگی و بازی‌های که بازی و رنگ‌هایی که بعضی راهبران داشتن دور بودم من شکل اونا رو بعد خورده فهمیدم که تا کدام اندازه مثلا من وقتی در پلن مراجعت کردم به میرزا شایف که گنجوش که کشد خساب کشد شما به من مثلا اعلام نمایید یگام جزا من از کجا میدونم که این کس یک گرگ آب دیده سالهای دراز یک کسی مراجعت کردم که نمیدونستم بعد فهمیدم که سالهای جبایف در مسکو چی بلاهای را این آدم ندیده بوده است چون گنجیش کلنفور کردن من برای من هیچ است من با امید بودم که اون کس میگوید که بیاین برادر دستگیری کنید جوان است اسکلوچی در اون وقتا مضمون اون داشت که پس دید متاسفانه خیلی حالت بود برای چی خبرش اشتراک نمیکنند؟ نیستن در اینجا نیستن نسبتشان با اون خبرش من میدونم خبر دارند از این صحبت و در خیرکو من برای نیستم نصفت من با اون تبرف در وقتی همون بعد حادثه ها کمک بد شده بود چون که حزب کمونیست راهبراش بعضی ساختارهای دولتی دوستی ما
نو تبارف ترسانیده بودم با سبب اون که با حجره کاری من اومده بود در قطار حزبیان و در قطار اداره های داخلدار مرا وای کرد تفتیشات میداد سوال میداد از اون طرف میشه لیکن بعد منو کس بخشیدن کس منو برادر بود برای اون که چخیلی که رحمتی لطیفی گفت همون دو ماهی پیشینه خطی اون کس رفتار میکرد ما یکم گناه نداشته بودیم اگر اونا عذرخواهی اثر نمیکردن ممکن ما هم عذر نمیپرسیدیم لیکن مناسبت همون بعد نیست خوب است. تشکر سلامت باشه. باز سوال وقت ما تمام شد ما رسول 2 ساعت و 1 دقیقه کم 2 ساعت صحبت داشتیم 1 دقیقه کم مطمئن باشید من یک دفعه دیگر از نام خودم و از نام شما و محترم بچه‌های برای که دعوت ما قبول کردن و به اینجا آمدن برای اون که درباره کارشون فعالیتشون صاف دلانه نقل کردن برای اینکه به سوال‌هایی که در اینجا مطرح شدن و دل صاف جواب دادن منتظر میکنم و فقط کارشون میخواهم ما اونهایی که قبلا دوری بچه‌های رو میشناختیم باز نفس‌تر شناختیم و اونهایی که شنیده بودند و ندیده بودند شناس شدند من امید میکنم که این شناسایی برای مستحکم شدن همکاری خوب مساعدت میکنه و پیش از جمع بستن باز یک چیزی دیگر رو من گفتم میخوام پیش از جمع یک چیز برادرای عزیز مهدی زاده 1 دقیقه مهدی زاده 1 دقیقه من باید بتونم یک چیز التماس میکنم به این هم در جامعه در زندگی در خانه در همسایگی در کوچه در جای کار آدم‌هایی که یکدیگر رو ما تحقیر میکنن زیاده بیت وقتی که به اینجا جمع میشویم یک اندک روی این چیز که کنیم که اقلا اینجا از همین چیزها از هم دیگر آزاد باشه در یک مقاله‌شون خوندم یا در یک کتابشون شب‌ها نقص خوابشون میبرد متاسفانه من شب‌ها نقص خوابم نمیبرد بعضا از خواب در آب و عرق آغشته شده میخیزم همون روزهای وزین پیش نظرم میاد این یک فرق ما و اون کس یک چیزی که اون کس گفتم من از همه شما خواهش میکنم که همه اون چیزی که من گفتم چه خیلی خبر محکم گفتم همیشه دالسته و اخباری اومدید و اگر شایسته تنقید باشم تنقید کنید ولی باز یک چیز دیگر رو باید بگویم که پرزیدنت یک کس میشود سروازیر یک کس میشود وزیر چند کس میشود چی خیلی که نباشد این جامعه ما هست این وطن ما هست ما یک وطن داریم یک مادر داریم ما باید از همه امکاناتمون استفاده کرده در یک جایگی با همین راهبران با همین سرورمون با امامعلی رحمان طوری کنیم که زندگی مادر خود پدر خود فرزند خود بهتر کنیم اگر هممون سرجم نباشیم و هدف نباشد اگر در یک جایگی رفتار نکنیم وضع کنونی جهان از آن جمله داخل تاجیکستان اون خیلی نیست که ما براحت خواب باید باشیم ما باید براحت خواب نباشیم باید بیغم نباشیم و طوری کنیم که باز دشمنان داخلی یا بیرونی طوری نکنند که کشتی ما رو چپگردان کنند یا که حرکتش به دیگر سمت بگردانند امروزه صلح امروزه حالتی که در تاجیکستان است هزاران مراتبه از ماجرا و از جنگجویی و از کارهای بیهوده بهتر است تشکر میکنم به همه شما خوش بودم از دیدار استاد به شما به همه استادان تشکر که به دیدار آمدید از زمین تا آسمان من خرسندم انتظار شما هم در بارگاه سخن انتظار شما هم در مسکو آن چیزی که از دستمون میآید البته برای شما و برای ملتمون میکنیم متاسفانه دست کوتاه هستیم برای این توضیح سلامت باشید اما در توجه بودن که چقدر یک جوان مثلا بچون یک منصب است یعنی اصلا صحبت کردن کلی و لیاقت غیر عادی یعنی طبیعی است خب و شما چون به هم می‌رسید سوال این است که و ببخشید و آینده وقتی که شیروی شما خوندید خب ما هیچ کردیم که این شیروی شما رو شما در برداشت استراحت کردن نشدیم این درد دل یعنی تحلیل و دیگر چیزا البته با گذشت سال فکر اندیشه هر کسی نمیشد مرد دیگر میشد تحلیل و اون نشانه دیگر میشد
سوال این است که شما قد کردید گروه انوشته فکران و به همان سیستم همون وقت بوده یعنی برای چیزی عدالت کدری در وجود کشیده نیست که ما وقت روی باشم میگوشتن که حکومت دوران همه کلیت من این وقت خود سوخت بینید حالا که همون در یک سطح همون درست هم نبود برای که مثلا برای کارگاه داخلی نوجوان رئیس گفتمان شما بودید یا و دیگر همین سطح کادرهای بودن که در همون وزارت‌ها کار میکردن سوال همین است که وقتی که شما در همونجا همچون روشن فکران شما با تلویزیون هم تماشا میکردید خبرهای شما را سوال سوال دوی باره است آباد هم بکنی بیرون نکن مرا همین که جای میره همین است شما اینجا پیش انتخاب فهمیدیم جا دیگه دوامش بگیم شما توقعت فهمیدیم یکم گپ شما قرب نداره شما سوال همین است که وقتی که همین روشن فکران وقتی که به اونجا برآمدن قبل یعنی جامعه را گفتن کشنده خودشون ختم و در اینجا بعد از این مردمی که به میدان آمد همین روشن فکران یعنی شخصانی بودن که اونا جامعه را اداره کردن خب همین مردمی به میدان آمده را که اوه خیلی مردم در اونجا پیدا شد وقتی که مردم خود از خود به اونجا نمی آمد در اساس ایده پیشنهادهای شما و تحلیل‌ها و دیگری شما شخصا یا دیگر گروه‌ها شخصان علاقه‌دار اونا اومدن در اینجا کی آوردن این یک سوال این که در مورد استقلالیت گفتیم که استقلالیت یعنی بعضی فرق‌های یعنی نفران شهروندان مقدمه شما جان خود را دادن یعنی برای استقلالیت جمهوری تاجیکستان دادن استقلالیت خیلی که معلوم است و ما هم شاید هدیه از خداوند شورای پاش خود تاجیکستان شد استقلال شد ما برای استقلال جنگ نکردیم ما جنگ شهروندی کردیم ما یکم برای استقلال و یکم دولت هم جنگ هم بیلون نکردیم از کسی زورم نکردیم و همین استقلالیت شما چی را در نظر داشتیم این سوال سوم مردمی که در اونجا اومدن مردم کفالتی یعنی بخطری کفالتی که اون مردم اداره شونده است همین کفالت وقتی که نمیدادن شما چرا شخص شناخته در اونجا چی کار انجام دادید و همون شخصایی که مردم آورده بودن کسی نمیدونن تشکر سوم که چهارم تحلیل همین که وقتی که روبران اون وقتی که بیسی یک سوال شما قد کردید مفرم خب در اینجا نبیه هستن خب دیگر کس همینا مثلا در یک سطح من فهمیدم که یعنی سطح رهبری آنها رو در همون وقت یعنی که با مطابق نبود با اداره شما سطح رهبری آنها یعنی اداره کرده جمعه را نمیتونستن با قبلینی در جمعه رفتگی خب اونو که با نگاه ما مثلا مردم میگرد که مثلا اونو که اونو تانستان سلاح استفاده کنن سلاح استفاده نکردن خب همین سلاحی که در میدان پیدا شده از کجا پیدا شده شما سراغباری شناخته شده و در اون وقت بسیار کفایت چیزهایی که داشتید که میتونستید یعنی معلوماتهایی داشتید سلاح از کجا پیدا شد همون راهبرایی که بعضی وقت در هر میدان ها بودن این روزا ببینید در هر دیگه با راهبر هستن با قبل دارن با سخن دارن یک سوال از اصلا یک سوال که کی آورد مردم رو به میدان؟ آورد بازسازی، آورد زیایی ما، آورد نمایندگان دین، آورد عضو رستاخیز، آورد عضو روبرو و دیگر همون جمعیت هایی که امروز به میان آمدن اونو قربانم کردن کی آورد؟ دیگر هیچ کس نآورد شخصیت ها رو خواهیم نامبر میکنیم همه اونو معلوم هستن استقلال برادر عزیز از نگاه من حالیه نشد استقلال هم به خون آمد اون وقت که ما یک دولتی کلان بودیم اون پوری بالتیکا کشورهای ساحل بالتیک خیلی پافشاری کردن خونریزی در دیگر جایها شد در اینجا هم شد یعنی که تا اندازه میتونم با فکر شما مایل شدن که
استقلال با ما هدیه شد ولی نه یک دولت ابرقدرت از بین رفت سیستم از بین رفت اون رابطه های اقتصادی ورتیکالی گوریزانتالی طولی عرضی همش کنده شدن عذاب کشیدیم اون را باید در نظر داشت همه چیزا باید ساده نگیرید بسیار تا امروز طرفداری دولت شورویان برقرار کردن دولت شوروی هستند یعنی که من چنین نمیشورم که استقلال برای تاجیکستان یا برای دیگر کشورها بلکه برای خود روسیه هم همچون هدیه باشد رئیسی برای این کس هدیه برای همین میتونید سوز گذار بتونید در بیرون قطعش من بسیار من در پارلمان باشد جوری هر رو گپ زنیم من بسیار ادب المنتار میگم شما چقدر من بسیار خوش میکنم که ادب اشاره توانید سوم درباره راهبردی که همون وقت اداره کرده میتوانستند یا نه مثلا شخصا همچون به انسان مثلا به محکم و به حیای با پلایف من یکم اعتقادی ندارم اعتراض ندارم ولی در همون حالتی که ما قرار داشتیم در دوره بازسازی در دوره نابسامی ها محکم فکر میگوییم محکم نبود سوسنی ها عزت اللهی که میگوییم بی عزت شد پلای فکر میگوییم در پلای یکم چیز نمیاد جوش رحمت کند نمیدونم خودم همچون یک نفری که طرفدار دین و این هستم چقدر رفتار بودم ولی پلای مردم دعوت میکرد به میتینگ بیرید مثلا من نمیکردم این کنم اگر که اداره کرده میتوانستم ما را به این روز نمیرسم البته اداره کرده نتوانستم سست نیادی کردم دولتدار در جای در کاری باید لجام را سخت به دست بگیرد از اداره دولت برآید یگان چیز پوشیدن نیست ما نمیتونیم در اینجا همه چیزا را گشوده کنیم برای که ساعت‌ها وقت در کنیم یک رقابت خیلی جدی بین قوار محکم و نبی خود قوار محکم نقل میکنن یک ساختمانی که نوکنسیت نیزن کاخی باربر اینش میگفت که من کردم دیگرش میگفت من کردم همینم مگر برای راهبران جایی از من و از تو هر دویشون کردن یکی سروزیر دیگری کاتب یک کن حالا هم بعضی میگن کپلو که من ساختم چیکار شما ساختن مبلغ از خارجه راهبر وزارت فلان سردار کارخانه فلان و کپلو که اون مردم زحمتکش کپلو ساخت یعنی که این چیزام باید در نظر گرفت و بدبختی کمان همین بود که بین سه راهبر ما یک دیگر فهمی نبود و این فکر شخصی من هست مثلا اگر سال 1990 شما پرسیدنی باشید اینا بگذار مهمان بختی و دیگرایی که در اون رویخط هستند اونها هم بگویند که آنها برای چی در رویخط اولی هستند این رویخط در کجا چاپ کردن اون رویخطی که بالای تنگ بالای ماشین زیر پوش با من چاپ کرده شده دادن در حجره کاری من چاپ نشده بود و دست من آورده دادن در کجای چاپ شده بود نام من در کجا در بالا و پایان پیدا شد در کدام حجره چاپ کردن اینش هم نمیدونم تو حاضر و این سوال اونها باید جواب گردانند لیکن من شخصا که در دایره اونها کمو پیش می‌داشتم میدونستم وضعیت رو بین آنها که وضعیت بین محکم و حیای و پلایف تیزتون بود بعضا حیا پلایف نسبتی محکم و بعضا لیکن باید قید کرد که محکم نسبتی اونها چیز نمیگود یعنی که دیپلمات‌تر بود یا که سیاستمدارتر بود مثلا ببخشید من کشلاکوفی که زنده است میتونیم اندیشه اون بگیم در حق عزت‌الله حیای بگفتیم ناپلیون چی راهبرش بود اونم چون من جانشین بود بعد من تصدیق کردم که ناپلیون چی که راستی در پلنوم گرفت سمتی پلنوم رو تماما با دیگر ثبوت با مسئله دهمین درجه برای یافتن کدام گناهکار کدام یک لایحه نبودگی دروغ‌های زیاد برای چی مردم در حجره در اون حالت در کجایی که نبود جمع شد در اون حالت همه چورها را اندیشیدن که دیگر خونی ناحق نریزد سلاح از کجا پیدا شد دروغ محض است در دست یکم ریکتیر اگر یکم کورچه یکم
باید باشد این چیزها هم نوشته شدن. من اینجا حجت‌های زیاد آوردم از سخنان خودم نیست، از طرف مفتشان اگر وقتتون باشد ورق زنید. یارو از طرف بینای کمیته مرکزی، از طرف دولتداران اولین شده از بلند آشیانه آتش کشاده شد که فامیلشون رو فراموش کردم. یک زن خونشور شد. بعد اون نفری که کینو بنوار میگرفت، کینو اپراتوری فیلم و غیره و غیره. این چیز دروغ گفتن در کار نیست. آلفا و بیتا و گاما من یا اوتری روی اومدن، اینا تماما پژمرده بودن. قوار محکم عزت الله حیای سیگارت میکشید. آخران از همه آخران همین جان میدیم و وظیفه از دست نمیدیم. آخران عزت الله حیای پیری کاری ما امضا کرد. رنگ روی نبود، همه میترسیدن، میهراسیدن. بعدی که پوگو پیدا شد و بعد الفا آمد و بعد قوا و تانکا و زیره پوشا که زیاد شدن، بعد اونها جان گرفتن و پلینم گذراندن و گفتن که نه شما نروید که باقی مونده هممون بی وظیفه و بی وای میمونید. در اینجا همون گناهی عضوی حزب کمونیست، همونایی که پلینم گذراندن، پلینم شهری گذراندن، موسایه و غیره ها خیلی بد است. اونها بیچاره محکم که با امانت آوردن. اگر اون وقت میرفت این خیلی شرمنده‌وار از وظیفه نمیرفت. بعد با همون نماینده های خوجند و باز همون حزب کمونیست و دیگر شرمنده‌وار راندن. من بعضا دلم میسوزد با همون قوار محکم، حاضرم دلم میسوزد. فقط دلم برای اون نمیسوزد که سوسنی‌ها است، حقیقت نمیگوید. حقیقت باید گوید که اگر من فرمانم ندادم من خاموش بودم علامت رضاگی است. و یراق اجرا شد. اگر بهانه کردن که وای قسمت‌های حربی ما وای استاف دارند و موافق استاف و دیگر تو هیچ نباشد، خاموش نباشید، اشاره نکنید، یراق استفاده نمی‌شود برادرای عزیز. اینا بعد چند سال‌ها معلوم می‌شود. اینا ما باید ناز داریم که سلاح با روزگی روبران ما یا با خاموشی آنها که هر دو در اون حالت برابر از گناه است صادر شدگی است. پنج نقطه و فکرم جواب دادم. تشکر. خوبتری. من شما را چهار ناز از رادیو و گازیت ها و میشناسم. همین بابایف امضا بابایی در باره شما همه وقت ما بسیار تعریف تصویر بسیار ما هم کسی حرمت میکنیم، دوست میگیریم. همون کس من را گفته بود که همین سر از دستی گرباچوف بیرون شود اگر بروی کریموف بروی کریم تاجیکستان ردیسی بروی کریم اجازه بشه. حرمت میکنیم باشه. حرمت میکنیم. پیروسته بگه قدم و قدم بودیست. یه اینچه گم نیم و حرمت میکنیم. داغم بودیم. رستا شد. همون از همون اون فاخور ما یک کمیسه هم دارم فامیلش نمیدونم. میکروفون ای دستی محکم و کشیده گیری. همون هم که از عضو کمیته 17 بود. 17 اینجا خانده نیست 17. همونجا کشیده گیری. همین کاره قلعه دختن همین سردار بسیارتر شما بودی. بعد همون قلعه دختن پیش کردن همین کاره و شما قطعی دولت عثمان، نهضت اسلامی همه همکار بودید. دروغ نگه، وقتی که دروغ میگید آینده فاش میشه. دیمش من کتاب شما را خوندم بسیار اولش بسیار میده خطای میده قطعی نرسونده که بسیار زور اومد. به حد بسیار بد نرسونده، کلون. شما در مسکوا و واقعی جره نرسونده. شما هیچ وقت امنیستی نمیشین برای اون نمیشین که رحمانوف نگفتن که پرزیدنت کلاشنیکوف این احساساتی وای داده که بوده یا که باز اگر تعریف کنی سه خونت میتا با افغان دیگه این بزرگ صبح نمیسون یک خریده حقیقی گفت
جناب اولی این دعوتی دامه دموکرات ده جرگان نیست سلامت باشید. من بودم میخوام اینجا سوال نبود و سوال مونان بود برای من جواب گفتن من یکمش که اون برادری که رئیس گازپروم بودن اون مرده که ما اگر همین خیلی گفته باشدم حرمتش میکنیم از ما سلام برسونه همین یک چیز اگر همون وقت همون فرانت خلقتون که وجود داشت همون مرده که همون خیلی گفت نمیگه پرانی هم بری کردیم و خلاص شد تاجیکستان وقت نبود بعد گفته بعد گفته آلترناتیو کدی دام خوش آمد و دست برای شما. من سه جور شما هم دیدم. رفیق شما چگونه دیگرگانی ها میافتند ببینید دوستان عزیز استاد که هستند سوالی کوتاه دادند ولی جواب کلان میخوانند همین کتاب سبز است کتاب سفید و سبز من هر چیزی که از استاد آموختم و از دیگران آموختم و در مقیاس بین المللی آموختم و سمت شما رساندم کتابی سفید و سبز سفید و مضمون آن که تمامی اطلاعاتی که داشتم یعنی فقط و رقم هایی که در دولت شوروی بود در کشور ما بود و در وقت نوشتن کتاب بود من استفاده کردم یعنی اساس رو از همون حقیقت واقعی گرفتم همچون یک نفری که اینجا یک کس خیلی خوب خودش رو معرفی کردم برادری ما گفتن دکتر پروفسور من هم دکتر پروفسور هستم خیلی دکتر جوان بودم از نقطه نظر تحلیل پیشنهاد کردم خوشبختانه با استاد دادم استادم یک بار نظر کردن چند نفر دیگر هم نظر کردن بعضی سختگیری های ما را گفتن که اصلاح کنید ولی استاد عزیز باور کنید که جواب دادن به طور کل به سوال شما حالا امکان ندارد اگر که خواهند دوستان ما جواب میدیم ولی این از همین کتاب همتون گیرید در همین جو جواب من هست یک نفر از اداره دولتداری در همون جایی که محترم جناب اولی شکلی که در تاجیکستان میگوییم ما در دیگه جو میگوییم یا پرزیدنت یا محترم میگوییم یا سرور میگوییم دراز نمیگوییم برای خودی جناب اولی هم گفتن که دراز نگیم میگیم خودمون خوب پوشی میکنیم هم محتاج نیستم این سروری ما محتاج نیست که ما بگیم محترم جناب اولی همین محترم پرزیدنت یا محترم امامعلی رحمان وقتی که در همونجا در روسیه ولادیمیر پوتین میگن یا پرزیدنت روسیه میگن قدر و قیمتش پس نمیشد برادر عزیز همون که درازش میکنید وقتی افیر میگیرید خامه صرف میشد قلم کاغذ فایده ندارد و برای باغچه و مکتب صرف کننده همون از همون دایره شما بودن که بوری بچه‌ها که در تمام پیشنهادهایی که میکنیم استفاده میکنیم خوشبختانه همش میگذرن و من بسیار عباره‌های خدمت پیشنهادهای خدمت جمله‌های خدمت پرره در گفتارهای محترم پرزیدنتمون میبینم و از این خوشنودی میکنم که کسی استفاده کرده است و خواهش میکنم استاد محترم که ما این بحثمون پیشنهادمون با شما گوییم و اگر شما بخواهید چوب کنیم حاضر با سوالهای دیگه جواب دهیم شما خفه نمیشید استاد عزیز سه جواب نباید با جنگ نکنند سه جواب برای که مسئله بهمان است ما نگویم که ما دیگر طرف رفتیم از اون دوره که قدر وجدان زازا بیتا 23 سال در پای حقیقت در شخصیتون در کدام شکل جدول داریم دیگه‌اش بخش پرسیدن در پلنوم از همون 3 نفره گفتیم که بخشان شما را گفتی مرده که خمتالی از اون 3 کس آو پرسیدن دادمی آو پرسیدن مطمئن یعنی گناه که نباشه برای چی شما در آدم وجدان تا از عمر تو هم آو میخورین هم بخشش میخورین در اصل وجدانم فقط برای اون عذاب میتید که همین کشوری که برایش خدمت میکنم در دفترچه مهنتی هم نوشته شده است ممکن شما خبر ندارید سکون رو میکی رو شیسه
ترجمه کنید دوستان حقوقشناس جان شیرین. همون کمپرامات هست که شما که امضا کردی حکومت را گرفتید کمپرامات همون یعنی که من آخر اگر که اون اگر مگر حجت رسمی نمی بود مثلا وضعیت اینا طلب نمی کرد برای چی اولین شده محکمه امضا کرد برای چی دومین شده پلای امضا کرد برای چی سیگار به سیگار کشیدن گرفت و حیای امضا کرد ما هم بعضا برای به اعتدال آوردن مجبور بودیم که باید پروتکل امضا کنیم خدا نکند اگر در اون حالت شما هم هفته دیگر کس هم هفته تقریبا همون کاری که ما کردیم همون نمیکنیم من وجدانم برای اون عذاب نمیدهد که من یکم کاری گنده خلاف ملت و خلقم کردم من وجدانم برای اون عذابم میدهد که تا حالا هم گناهکاران اصلی حادثه های بهمن خونین 90 یک به یک نامبر نشدند پنهان موندن و این حقیقت است و عذر پرسیدن من عذر بیگناهی بود اون وقت من عذر از 3 نفر نپرسیدم عذر از اوزی اهل تالار پرسیدم تا دلشان نرم شود گفتم کو مادر عزیز گناه ندارم یکم کس دعوت نکردم من پیش از پلینوم برآمد کردم که یکم وظیفه نمیخوام همه این چیز حجت است ولی این حجت ها را یکم کس نخواست که پیشنهاد کند و گوید با یک بار دیگه تکرار میکنم دوستان عزیز کسی که در صدا و سیما کار میکنه همون بایگانیت بردارید بینید ناله سحری من در رادیو دلگوش کیم بود دیگر و دیگری بود تاجیکی را نمیفهمید گفتند که ما بلرزه اومدیم این زنهایی که در پشت تریزه بودن گریه میکردن ما گریه میکردیم عذاب میکشیدیم عذاب روحی میکشیدیم تا همون حال و اعتدال آورده شود باور کنید دوستی عزیزم من با یک بار دیگه میگویم پیش وجدانم که در اصلم من گناه ندارم ولی گناه به سر من بار کردن اگر گناه بار نمیکردن ممکن اینقدر سالها با ما و کشورمون کمک میکردیم ما حالا هم در بیرون کشور استاده کمک میکنیم تمامی روی زمین ملک خدا است ولی باید که تقدیر ما درد شود جوانا باید اندیشه کنند حالا گفتن که برای چی امروز مردم واقعا سطح سیاسیشون پستند حقیقت نمیگویند برادری ما از حزب سوسیالیستی جانشینشون این واقعیت دارد برای همین این چیزا هست این چیزا بود تاجیکستان سرزمینی کوهسار غیر سنگی کوهسارت تکیهگاه من ندارد ای به صورت تنگدامان روزی تنگت را نبینم کور بادا چشم من گر با زر و طلا برابر خاک و سنگت را نبینم تاجیکستان جاویدان در روی دنیا نامه و نامم تو باشی چون مرا آغاز هستی خواهم انجامم تو باشی در اون حالت من عذر پرسیدنم خوب بود شما میبودید یا کسی دیگر میبودید نه تنها عذر میپرسیدید سیستم ابرقدرت میتونست که از همون چخلی که برادر گفت گرفته برد نست و نابودت کند دیگر و دیگر ما همه کوشش به خرج دادیم دیگران هم به خرج دادند که به همه حالت نرسیم و به کشورمون کمک کنیم خیلی اگر شما بگوید که ما ترسیده باشیم اینا ما ترسیدیم نباشیم سیاست رو گفتیم محکم بگید لجاب نداریم همون لجاب یک 10 ساعت در پیش ما بود جواب بس نمیکنید سوال جواب گرفتیم جواب نگرفته بود سلام علیک کردیم باید گویی سلام بگیم شما در دوره 23 سال استقلالیت اگر شما همچون سیاستمداری باشید و این سوال جوید اگر همچون شامل باشید میکنید کشوری هستید جواب نگید در دوره 23 سال استقلالیت چی از دور چی از نزدیک چی در حضور کنندگان من فکر میکنم که استقلالیت انتخابات در جمهوری ما وجود ندارد برای آن وجود ندارد که شخصیت ها و آن دعواگران و مدعیانی که در این جمهوری تربیت یافته‌اند همه وانمود میکنند گویا که انتخاب شده است و در همین وانمود کردن خود را همچون شخصیت معرفی نمیکنند
و کوشش میکنن که در همین انتخابات باید بیان. از نقطه نظر شما دیده و دانسته وقتی که کس در انتخابات میرود و به خاطر آنکه انتخابات شود، از نقطه نظر سیاسی شما در همین باره چی میگویید و این حقوقهای شهروندان جمهوری ترکستان را پامال میکند یا که به ما این حقوق را امکانات میدهد که با حقوقهای انتخاب کردن را در دوره استقلال چیکار کنیم معرفی کنیم یا که عملی کنیم. آیا از این دیگر بدبختی میشود که آدم حقوق انتخابات داشته باشد؟ من فکر میکنم که اون استقلالیتی که شما میگین، اون استقلالیتی که اینقدر شاعر نویسنده ها میگن، اینقدر کامپیوترها میگن، اینقدر آهنگسازها و اینقدر با آواز بلند حافظخوانان میگن، و فکر من از همه بدبختی شماست که انتخاب نداریم. انا بدبختی این ملت سرسخت در همین است. وقتی که همین خیلی رئیس ها هستند، وقتی که دیگر خیلی بود سیاستمدارای هستند که وانمود میکنن و خودشون همشون شخصیت چی میکنن در جامعه معرفی میکنن، بدبختی این ملت از روی انا همین خیلی سیاستمدارا هستند. دیگه سوال من وقتی که در اتاق کاری شما در همون دوره بودم، همین پروتکلی که شما برای شما دادید، من به پیش شما اومدم در یک تختچه رساندگی بود که این شب خودت بپرس اگر مردی با شما صمیمی سلام کردم و همون خریدار دراز آمدم، هیچ کس من باز نداشت، من در آمدم با شما صمیمی سلام کردم و همچون دادر که از من 6 سال 7 سال خوردین، من گفتم که بوری جان در همین پلینینگ گرگی کن، التماس نکن، بخششی نپرس. و این حادثه ای پیش ای السیام بود. بلیتی پارتیویت بر در همین بالای همون چیزای همون پارت و مردانوار برآمده را همین مصلحتی مرا شما در همین جهاز قائل میشین که من همین مصلحت به شما داده کنم و برای چی همین مصلحت اجرا نکردین نگفتین. اگر میکردین شما جوانمردی از همه فراترین باور میشید. خب که جون مجلس ما بیان کرده شما که به همین بحث و اندیشه ساکت هم کل کل است. می بعد به شما یکم چه سوال نمیشه. یا وقتی که دیوانو رو فیرود میکنیم ما رو فیرود نکنیم. چطوری اومده؟ مالاش. دیوانه چی که می‌خوای خراب بخری؟ چی که متحمل می‌کنی؟ نمی‌دونم شما رو برای خاطر چوت اولادی که دیوانه در فرق خور خبر بدونم. نسل نکنم. همین چرا کنه؟ چرا نسل تاگی؟ من می‌کنم نسل می‌کنم. برادری ما بسیار شد چون قریب که جواب گردونیم در اصل وقتی که من موندم برای که سیاست اقتصادی و اجتماعی ما نظر و یکی از نکته‌های مهم این آزاد بودن انتخابات در همون دوره شوروی هم این چیز به هر دو پا می‌لنگید و حاضر هم می‌لنگید تا زمانی که یک سیستم معینی انتخاباتی به میون نهایت نفری بگذار آوری بلند باشد حزب سیاستمدار با او تاثیر رسانیدن نتواند ما نمیتوانیم پارلمان و با دیگر ارگان‌های که انتخاب میشوند فرزندان سزاوار ما کشوری کنیم. اون پیشنهادی که شما کرده چندین نفرهای دیگر هم کردگی بودن که یک شش پیشنهاد کرده بود که قابلیت سوزانه دیگرش بود دیگر که پیشنهاد کردگی بود ولی من حرکت در جامعه با اون برادر گفتم که ما هم میتوانستیم دیگری رفتار کنیم ولی ما با امید بودیم که به هر حال امکان میابیم که مردممون به خلق خدمت نکنیم و چنین رفتار رو نبودیم. دنبال ما قواهایی که اون وقت کگبش میگفتیم میگشتن چند نفر هستن اینجا هم ممکن باشن و دولتداری به کگبی نمیشد برادران عزیز. این اینستیتوت های دولتداری هم خواهید و نخواهید اونها باید کار کنن بی اونها ممکن نیست دولتداری کردن. همون وقت دنبال من میگشتن و یکی از روی راز گفت ببینیم کم случайно идите на этот шаг, это последствия страшные, и так хотят вас посадить, будет плохо там دیگر. من هر اون کاری که کردم اون چیزی که هست همش هست واقعیت هست ولی من با همون با فکر من یک رفتار جوانمردانه هم کردم که همون وقت گفتم من خواهش نمیکنم من التجا میکنم برای عزیزم که ترک وظیفه کنم. امروز اگر هم خیلی اگه جوانمرد باشه که مثلا واقعیتی وزنینی که کدام وقت با وجود می آید و یا که در همون حالت من میغلطه این کار کند من دستش رو میفشورم. به هر حال برای نصیحتاتون تشکر و خواهش میکنم که در آینده دیگر شما
حرامات بس از زکم شما اسم خوش میکنید یادم دیوانه رفت کرده این تأخیر شما استاد پاریز مسعودویچ سیاستشناس پاریز مسعودویچ من دو سوال مشخص دارم. یکمش که نقش پوگا و دیگر فیلسوفان مسئله شما چگونه ارزیابی می‌کنید و سوال دیگه ما دکتر زیاد است در نقش گروه همین شما تاثیر آنها گروهی در جمعیت خود و رفتی کردستان حس می‌کردید یا نه؟ الان سوال ارزنده موافق موضوع است. یکمش واریس پوگا در حالت اول وقتی که اومد واقعیت از بعضی مسئولان پرسید مرا دعوت کرد گفت که Буриба Чеветич, обстановка такова, что может быть придется вас избирать первым секретарем ЦК Компартии. Амун рӯзи аввали вохӯрӣ мумкин ки як рӯз пеш омада буд рӯзи дуюм ё ки амун рӯзи омада буд 11 ё 12. Ман гуфтам ки Борис Карлович, Борис Карлович, это невозможно, потому что даже я не член бюро. Когда такая обстановка, о чем говорите? Одновременно вас изберут член бюро и мы изберем. И он советовался со мной. Я ему сказал, что вот на русском языке мои выступления, пожалуйста. Я и раньше сказал, и сейчас ни в коем случае я не хочу власти, потому что тогда все мои поведения будут трактоваться по-другому. И на самом деле давайте оценим обстановку таким образом, что ببخشید من برای چی باشد روسی جواب دادم پوگو ارواح باشه رو پوگو که روسی برای همین وای آدم وقتی که فهموندن که این کار غیر امکان است وای لطیفیت دعوت کرد دیگر رو روی کرد اینجا بسیاری ها باز رفتارهای هستند که باید بکنند یعنی که سر اول وای مردک میخواست که صلاح مسئله را یابد ولی با گوشش بعد رسوندن که این خیلمی باید همه در وظیفه‌اش ماند پلینوم گذراندن باز یک اثبات این فکر اون است که از دست عزتالله حیوش گرفت وقتی که وای میخواست برآمد کند یعنی که وای میدونست که چی میگوید عزتالله حیوش که گویا که در حجره کاری من لایحه قرار تیار کرده باشند و دیگر دروغی بحث یگان خیلی لایحه نبود گپم باشد لایحه نبود و یگان کسی لایحه را تیار نکرده است بعد معلوم میشه که رفته در شورای عالی کسی لایحه تیار کرده است یعنی که در حالت اول گویا که مثبی برای که با عضو کمیته با خود دیگر و دیگر و بعدیان پورا فکرش دیگر کردن و رول منفی بازید متاسفانه رول منفی بازید و وقتی که از دنیا رفت در یکی از میتینگ‌ها من تعزیه بیان کردم با قوار بخشنج که متاسفانه برادرشون غیر چشم داشت گذشت رولش در حادثه های بهمن منفی بود و اون نفرهایی که شما راول گفتید با چند دیگر نوبر کردید در اصل هم اونها تاثیر کرده بودند برای اون که در دست من برقچه ها دادن در باره ماشین زیر پوش بودم از نام اونها که فلانی رو محکم کردن کوشش کنید که اونها رو آزاد کنند یعنی که اونها تاثیر داشتند که نفرهایشان رو محکم کردند و وقتی که ما با محکم مصلحت کردیم محکم گفتیم که اینها ممکن که ضرر رسانیدن آتش کردن یا که گناهکار هستند من مثلا گفتم شخصا طرفدار همه رو جواب دادن نیستیم لیکن برای به اعتدال آوردن بحث یک 5-6 نفری که کدومشون سبکتر است بیاد جواب دیم تا مردم ببینند و آرام شوند یعنی که اون نفر رو رولی مهم بازیده بودن از اونها استفاده کرده بودن از اونها وظیفه طلبها استفاده کردن رولشون منفی و نمیدونم با کدام سببها بعضی از اونها بعد با صاحب وظیفه هم شدن بعضی ها در گریز هستن در مطبوعات بعضا درباره‌شون میخونن خوشبختانه با یگام تاش رابطه نداشتن ندارن و نخواهند سلامت باشید دوباره مهدی اون سالها ما خبریار رادیو بودیم و من در همین جای ثبت دارم عجبا از همون چگونه با استفاده رفتن این راهبران و بعد از اون با اونها صحبت کردم همون صحبتی ما در من هست من یک سوال با بوری به شما دارم چون ما کتابای شما رو میخونیم شما رو همچون یک روزنامه‌نگار نویسنده ژورنالیست عالی به مردم شناس میکنن اما سوالش است که شما نتونستید تا امروز در سیاست جلوی تویسان
جای خاصش باشه. آخر سوال تکرار کنیم. نتونسته که در سیاست جمهوری ترکستان جای مقام داشته باشه. بیرون مونده بگو. بیرون مونده. کمتر ساده‌تر جواب بدیم. ما از همون بیکاری شاعر شدگیم، روزنامه‌نگار شدگیم، کتاب می‌نویسیم. دیگر وقتی که آدم احساسی است، آدم وقتی که شرطه زندگی می‌خواد، شرطه سیاست می‌گیرد، اگر خودش بند نکند، همون گپی کی می‌شود؟ در دو جانشینی خوندم чем больше читаешь, тем больше знаешь, чем больше знаешь, тем быстрее дурнее становишься. Видите, суханоки? Суханой мау, хайрон шудам. Вали дар асл ҳар қадар зиёд бихонӣ, зиёд медонӣ, ҳар қадар зиёд донӣ, ҳамон қадар тезтар девона мешавӣ. Ина ҳамун дар бекориёмон ин кора мекунем. Рӯзноманигор ин нависанда китобомон ҳаст, рӯзноманигор ба он хотире ки дар ҳамон хунамон буд, чи мо нози сармуҳаррири як маҷалаи калон дар кишвари кишварҳои муштаракулмунофиъ ҳастанд, мунтазам бо 114 саҳифаи калон мебарояд. Ман дар баробари дигар корҳоям, корҳои байнудавлатиам дигар вазифаам ин вазифаро дорам. Гумон мекунам ки шахсоне чун ман ки аз кӯдакиашон зиёд кор кардаанд, эҷодкорон ҳам ҳастанд ки эҷодашон хеле паҳн аст. Онҳо наметавонанд ором бошанд. Онҳо то охирашон масалан устод Муҳаммадҷон Шакурӣ зикри хайрашон накунем, то охири умрашон менавиштанд ҷошон ҷаннат бошад. Барои ҳаминам барои чӣ ман дар сиёсати Тоҷикистон нестам? Мулло Абдулло Нурӣ пеш аз фавташон маро даъват карданд. Гуфтан як бор гуфтам бародари азиз ки мо хостем ки ба шумо вазифа пешниҳод кунем. онҳое ки дар гидру атрофи ман буданд гуфтанд ки Бури Карим дар сангарҳо буд, магар ӯ ҷангид, магар ӯ яроқ дошт, барои чӣ мо бояд ба ӯ вазифа диҳем? зурам нарасид ки силоҳбадастонро хомӯш кунам, ба шумо вазифа диҳам. дуюм дафъа пеш аз маргашон сабт ҳаст, касе гуфт ки ҳамин сабт ҳаст, худам ҳам шунидам, ҳамеша наворо кардам, даъват кард, гуфт ки намедонам барои чӣ бошад, мехоҳам чанд сухане гӯям, барои ҳамин даъват кардам ки сабт кунам. гуфт бародари азиз, мо ҳамамон дига шудем, шумо дар ҳамин солҳо дига нашудед. чӣ хеле будед, ҳамин хел мондед. тамоми китобҳои дар вақти маризиам дар Олмон, дар Москав, дар дигар ҷоҳо хондам ва ҳис кардам ки шумо дига нашудед. ман дига нашудам. мо хостем ки баъд дар охир вақте ки муносибатамон бо Эмомалӣ Раҳмон муҳтарам президенти имрӯза нақз шуд, ба шумо вазифа диҳем, онҳо гуфтанд ки шумо вазифа надиҳед, мо худамон вазифа дидем. ин тараф будааст ки мо вазифа медиҳем. اون طرف هم بعد وظیفه دادنی شده است، این طرف هم لیکن ما به وظیفه موندیم، لیکن ما وظیفه رو نمیخواهیم و سببی در دایره سیاسی امروزه تاجیکستان نبودن ما پیش از همه دوستی عزیزم به شما معلوم است. همون ثبتا رو میخونید و ممکن همون جوابا رو دیگر معلوم است، عیان است و امروز هم ما یکم دعوا نداریم، فقط طرفداری آن هستیم که زیر سروری امروزه تاجیکستان، مردم تاجیکستان کشوری ما رشد کند. تشکر. موجوده؟ در سیاست باشه نباشه همیشه در سیاست این. هیچ کس از سیاست بیرون نیست. همینجا دیگه هم در سیاست. بله درست است. همون سوال شما در مسئله باشه. و تو چه اندازه میتونید مثلا با اون مردمی که بسیارشون گریزه بودن و ما شرایطی سیاستشون بشه چگونه کمک رسوندن و با کی کمک رسوندن. تشکر خواهر عزیز. اگر در این باره صحبت کنم عیب میشود، یعنی تعریف کنی میشه. همین کتاب ما به شما تحفه میکنم. دارید همه این چیزا نوشته شدن اینجا، اونجا هم فوند، اینجا هم فوند. ما چیکار کردیم؟ همه این مردمی که گریزه میرفت برادران عزیز، اینجا فقط خدمت نبود، خدمت صاحبکاران تاجیک هم بود که من متعهد بودم. پای پوش میدادن، لباس میدادن، خوراک میدادن. یگانه فرزندی سزاوار روزنامه‌نگاری ارزنده ملت تاجیک که امروز بیرون از کشور سلیم ایوبزاد زندگی میکند با علم مکتوبی کلام نوشته فرستاد که در همین دوره، در دوره‌ای که همون جنگ و جدال بود و گریزه‌گری بود، یگام نفری چون بوری کریم و گریزه‌ها کمک کلام نکرده است. احسن با او. از نامبر کردنش خودداری میکنم. اینجا دوستان ما هست که ما با واسطه بورگویس خان با فوندی که شما گفتید با نام من هست اونجا تا حاضرم کمک کردن رو دوام بوده استادیم. پیشتر زیادتر میتوانستیم، حاضر دیگر قدرت صاحبکاری نداریم، فقط ایجادکاری میکنیم. به هر حال تا جایی که امکان داریم
دست کمک با آنها دراز میکنیم و پیش از همه با دانشجویان، خوانندگان، عالمان، ادیبان کتابایی را چاپ میکنیم که ارزنده باشند. از نگاه من اونجا استادان میدونند چند بخش است، بخش ادبیات است، بخش هنر است، بخش علم است که عالمان خودشون معین میکنند که کتاب در سطح بلند است، ما اونها رو چاپ میکنیم و بهترینشون عنوان میدیم، جایزه میدیم. آخرین کاری که ما کردیم، من این دوستی من و آرتق جان قادرов میدونند 30,000 کتاب نو و کتابخانه ملی تاجیکستان وارد کردیم. 30,000 کتاب اخیراً همه کتاب‌ها ارزونه نماند در همه ساحه‌ها هستند. این یک دو ماه پیش بود. یک ماه پیش باز 10,000 کتاب دیگر گرفته آوردیم. همون کتاب آوردن من دشوار است. هر یک کتاب نگاه میکنم دشواریات دارد، ولی تا حاضر هم کوشش میکنم که به اهل ادب، به اهل دل، به اهل ایجاد تا جایی که دستم میرسد کمک کنم. و خوشبختانه تشکر میکنم از سوال شما. اگر من زنده ام، از اون جمله زنده با شما، با اون نفرانی که اهل دلید، با اون نفرانی که درد ملت هم میگویید، با اون نفرانی که ایجاد میکنید، از ایجادتون با خبر میشم، میخوانم و حلاوت میبرم. تشکر خواهد. تشکر. مثل سید حزب وحدت در همین طوری نگو دولت سول دلیل آورد که ششمه جنگ شهروندی پلیسای فدرال است. شما یک از شخصهای کلیدی اون دولت بود. نظر شما چیست؟ تشکر. بسیاری ها در همین نظرم که همون جنگ های شهروندی آغازش بهمن بود. من مثلا به عقل میشم اگر گویم که یکم پیوندی نیست. همه چیز یک پیوندی داره، ولی این پیوندی سخت نداره. حادثه های بهمن و جنگ شهروندی تماما چیز دیگر است. این دوستی ما رفت که دوستی از فرانک خلقی بود، رفتن متاسفانه. من نه اعضای حزب اسلام هستم، نه با همون عثمان دولت سر و کار داشتم، سر و کار دارم، نه با شادمان یوسف، نه با دیگرش سر و کار داشتم. من در حالت وزنین میخواستم، در همون حالت از مسکو می آمدم، بعضا کوشش میکردم که مردم آرام کنم. و وقتی که من دیدم که مردم علاقه از پسی مبلغ جمع کردن برای تیر تفنگ شد، من گفتم جای دیگر برای ما نموند، نتوانستیم دیگر. وقتی که در مجلس می آمدیم بعضا خیلی گفت قلم، من با میپرسیدم که قلم چی؟ میگفتم برای تیر جمع کن. من از اون وقت برآمده رفتم، یعنی که من زیانی همونی که وجدان دارم نتوانستم که در این حالات با آنها باشم. من حادثه های بهمن مستقیما با جنگ شهروندی وابسته نمیدونم، ولی در این حالت مردم آزادی خواست، بعضی ها منصب خواست و نوابسته از این قطع نظر از این یک پیوستگی به میان اومد. اگر بگوییم که آغازش بهمن بود، من چون این عقیده ندارم، نبود. تشکر. سوال کوتاه و میخوام که کوتاه هم جواب باشم. همین برادر برداشت مسئله فوگو را. شما تا به امروز، یعنی به همین نظر است که فوگو برای آرام کردن وضعیت تاجیکستان آمده بود یا چیزی دیگر؟ سوال دیگر هم این است که اصلا بوری کریم کیست؟ سیاست شناس، سیاستمدار یا یک چهره فرهنگی خالص؟ تشکر. من کوشش میکنم کوتاه جواب بدم. فوگو برای وضع به اعتدال آمده بود به خاطر آنکه میخواست که دولت شوروی پایدار ماند. برای به اعتدال آوردن وضع از همه چیز استفاده کرد، از نیرنگ، از قوه، از سلاح، دیگر و دیگر. وقتی که رهبران ما، پلنوم شهری لازم دانست که این 3 نفر باید در وظیفه هاشون مانند، از این هم استفاده کرد. بوری کریم کیست؟ بوری کریم خاکی راه است. خاکی راه است. سلامت باشید.